خب بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقات بهتری در انتظارتون باشه. امروز روز دوشنبه است. در آمریکا ساعت 2 بعد از ظهر است، 2:01 بعد از ظهر در شرق آمریکا. در غرب آمریکا ساعت 11 صبح، اگه خیلی دیگه برین اون طرفتر به طرف هوایی میشه 8 صبح. و اما چه کردید در این 2-3 روز تعطیل آخر هفته؟ و من همیشه فکر میکردم واقعا شاولایی ها خیلی به اصطلاح احمق هستن. حالا به این نتیجه رسیدم که مجاهدین، اونایی که مجاهد اللهی هستن، مسعود اللهی هستن، مریم اللهی هستن، اینها واقعا حماقتشون 100 برابر شاهاللهی ها و حزب اللهی هاست. حالا براتون میگم که چرا من اینجوری فکر میکنم. شما هم اگه دوست داشته باشید این برنامه رو با دوستان خودتون به اصطلاح شیر کنید. اول من این شماره، این تلفنم رو خاموش کنم یا صداشو کم کنم؟ دیگه ما که تلفنمون خاموش نمیکنه، مثلا فکر کنید اگه اونو خاموش کنیم قلب اون از کار افتاده. من برای شما یه پیام پخش میکنم و به این نادان زنگ زدم، بهش گفتم اگه تا دوشنبه زنگ نزنی و عذرخواهی نکنی، من هم به FBI هم به پلیس محل خودتون خبر میدم، هم به پلیس محل خودمون. و اینها واقعا فکر میکنن که حالا که از توی لیست تروریست ها آمدن بیرون، به قدرت رسیدن. یکیشون از خودیاشون از همدیگه نمیپرسه، آقای گلن ترشیزی، آقای فیلابی، آقای پرهام، آقای حسین پناه از همدیگه نمیپرسن که اینها در این 50 سال گذشته چه غلطی کردن. سازمانی رو به اون عظمت که شاه و سواک ازش وحشت داشت تبدیل کردن به یک سازمان خائن خودفروخته، آویزان به بیزه های صدام حسین معدوم و عرب هایی که خود عرب ها هر روز تکلیفشون معلوم نیست، هر روزی آمریکا به اصطلاح دستور بده اینا اصلا از بین میرن. خانواده نمیدونم بن سعود، نمیدونم چه کوفت زهریه، از بین میره. ولی اجازه بدید که من این پیام رو پخش کنم و یک مصاحبه غیابی داشته باشیم. ضمن اینکه اینها ارزش مصاحبه هم ندارن، ولی ما چه کار میکنیم؟ شماره تلفن این زن نادان رو هم به شما میدیم که شما هم هر وقت بیکار بودید زنگ بزنید و به این مجاهدین نظر خودتون رو بگید که واقعا کسی میخواد بعد از آخوندا، حالا یه آخوند، این کراواتی هم نیست، یا آخوند اوورکوت آمریکایی با کلت بیاد حکومت نظامی مجاهدین، یا بعد از این آخوندا یک خانم رئیسی بیاد که تا حالا چندین شوهر داشته که میدونیم، چندین شوهر داشته که نمیدونیم، با یک روسری و خانمها رو بر اساس رنگ روسری هاشون به اصطلاح تقسیم کنه. ولی بیایم اینجا و صحبت کنیم ببینیم که اینا حرف حسابشون چیه. ضمن این که اینها حرف حسابی ندارن، اصلا دیگه حرفی برای گفتن ندارن که حالا بخواد چه حساب باشه چه ناحساب. ما این رو گذاشتیم در برنامه امروز و شماره تلفن این زن نابکار رو هم برای شما میگیم. شما یادداشت کنید، بنویسید، بعد هر وقت خواستید زنگ بزنید به اینها بگید که نظرتون راجع به این مجاهدین چی هست و اینا بدونن که مردمی که حتی در خارج از آمریکا هستن چشم دیدن اینها رو ندارن. اینها خائن بوده و هستند و خواهند بود. و اما شماره تلفنش رو، این از پریشب که اینجا طوفان اومده، 2 کوچه اونورتر درخت افتاده بود، اینجا کابلای برق همینجور تو خیابونه، کابلای تلفن همینجور تو خیابونه، یخ و سرما میشه میفتن، باد و طوفان میشه میفتن تو جاده ها، جرقه میزنن، دود و فوت و برق و بیا و بگیر و ببند، دوباره میان درستش میکنن، دوباره یه هفته دیگه باد میاد میفته. به اینجا میگن جاب سیکیوریتی، یعنی برای خودشون کار درست میکنن. شماره تلفن این زنک هست 314، ایریا کدش هست
در آمریکان، فکر کنم اون وسط ها که گاو زیاده تو میسیسیپی و اینجا باشه، 314-359-78-25. حالا با هم این برنامه رو گوش میدیم و ببینید که چیه. اولا تبریک میگم با آقای شادانلو. آقای شادانلو اینا هنوز دارن میسوزن از دست شما. و اما ببینیم که یا بشنویم، امروز داشتم یکی از این برنامه خب شروع میکنه ایرو این احمق بدون سلام، بدون احوال پرسی، اینها چون ندارن این تربیت و معرفت و شعور رو ندارن، ولی امروز داشته یه برنامه نگاه میکرده. گوش کنید منطق این خانم. دوستانی که فکر میکنید از خودتون پرسید چی شده، چرا مردم ایران از خودشون حرکتی نشون نمیدن، دلیلش اینا هستن. دلیل شاولایی هست که شما تا یه چیزی می‌نویسی، مجید خوشنودی تا یه چیزی می‌نویسه فوش میدن، تهدید میکنن، طرف میگه آقا صد رحمت به آخوندا، آخوندا مردم میرن جلو شهرداری اعتصاب میکنن، تظاهرات میکنن برای ماجرای سگ‌کشی. سگ‌کشی که در همین آمریکا هست، چیزی که هست اینجا دور از چشم شما انجام میشه. و این احمقای مال شهرداری ایران، تهران، شیراز، اینها اگه یکم مغز داشتن، آقا اینجا سگی که حتی مال من باشه گم بشه من نتونم پیداش کنم، این سگه بره یه جای دیگه، ورش میدارن میبرن، سه روز نگهش میدارن، کسی نیاد اینو ببره، پخ پخ، نمیخوام بگیم سرشو میبرن، آمپول بهش میزنن میخوابه، بهش میگن یوتنایز، اوکی؟ یا put them to sleep، یعنی میگن میخوابوننشون. حالا احمق شهرداری تهران، شهرداری شیراز با تیر و تفنگ و ماشین و لشکرکشی میکنه، میره تو خیابونا تق تق جلو مردم سگ میکشه. ولی تو ایران مردم میرن برای سگها اعتراض میکنن، برای زندانی بیچاره، برای حق زنان، اینا اعتراضی دیده نمیشه. یه دوستی وقتی من این ویدیو رو گذاشتم گفت آقا چی؟ مردم رو دارن میزنن و میکشن، کسی اعتراض نمیکنه. حالا شما ویدیو، گفتم اتفاقا من همین رو میخوام بگم، این ویدیو رو گذاشتم که مثل یادداشت که می‌نویسیم که ما بیام درباره‌اش صحبت کنیم، ولی از اون ویدیو و از اون سگتر اینجا داریم. این میخوام بنویسم صدای مردم، میبینم این مجاهدین مردم نیستن، اینا یه مشتی خائن خودفروخته هستن. پس اینو برمیدارم و اینجا با خودم این پخش میکنیم و صحبت میکنیم. امروز داشتم یکی از این برنامه هایی رو که با آقای جهانگیر شادانلو داشتید، یکی از برید مزدورایی که از مجاهدین جزا شده. آقای شادانلو کی مجاهد بوده احمد؟ کی بریده شده از اینها؟ از روز اول مجاهدین رفتن به این پیله کردن. چون شما هم مثل جورج بوش احمق یا میگید با ما هستید، یا اگه با ما نیستید دشمن ما هستید. شما هم مثل حزب الله یا مثل حکومت آخوندی میگه یا مسلمانی و مسلمان نوع ما یا کافری. خب چه فرقی داری تو با اون حزب الله احمق؟ حالا گیرم که این آقای جهانگیر شادانلو با مجاهدین بوده، بعد هرچی بیشتر بزرگتر شده، عاقلتر شده، دیده سازمان شما کسافتی بیش نیست و جدا شده. بشنوید. مرتب در ایران بوده و مزدور وزارت اطلاعاته و تو خودت هم مزدور وزارت اطلاعاتی. ما خبر داریم شما. اولا شما کی هستی؟ خودتو شوهر که دیگه نداری، چون شوهرتو مجبور کردن طلاقت بدن که تو بتونی بخوابی زیر پای مسعود رجبی. شما ما خبر داریم کیا هستن؟ پس شما مأمور نفوذی و اطلاعاتی هستید که مردم ایرانی رو خارج از کشور هم به اصطلاح دارید زیر نظر میگیرید. دوستان دقت کنید ببینید چی میگه. دوباره مزدور وزارت اطلاعاته و تو خودت هم مزدور وزارت اطلاعاتی. ما خبر داریم شما ها چی کار میکنید. اینقدر بیشرمین که هر چی دروغه. آره اینها خیلی خبر دارن. این احمقا پشت در پادگان اشرف و پشت این فنس های پادگان لیبرتی و چی بود اینا رو خبر نداشتن. اونا آمدند و زدن چند تا رو مثل بره اونجا کشتن، ولی این خانم ما خبر داریم. دیدید که آمد این جعفرزاده احمق، یا آنتنی هم گرفته بود دستش، نشون میداد که اینجا نمیدونم بمب اتم داره ایران، اینجا اون
از اون عقب افتاده تر نتانیاهو آمد یه بمبی کشید، بمبی که شکل بمبای سال 1800 مثلا کشید، گفت ایران رسیده به اینجاش منفجر میشه. بعد همه آمریکایی‌ها اومدن گفتن آقا ایران هنوز نتونسته برسه، 10 سال 15 سال طول میکشه. ولی اینها خبر دارن، اینها یه مش مالی خولیایی هستن. و حالا گوش کنید دوستان، این خانم در میسیسیپی و اینجاها هست. شماره تلفنش یه بار دیگه بهتون میگم، تماس بگیرید خودتون. اگه طرفدار مجاهدین هستید برید بهشون بپیوندید، شاید یه خرسواری مجانی هم بتونید بکنید. اگه نیستید به اینها بگید شما به عنوان یه ایرانی نظرتون درباره مجاهدین چیست. بفرمایید. اون تحسن درونتونه که همش هر چیزی رو روی چیز تحسن درونتون. ما تعصب درون شنیده بودیم ولی تحسن درون نشنیده بودیم. بفرما. جنسیت نگاه میکنی و نسبت میدید. مجاهدین پاکترین فرزندان ایران هست. اگر شما مزدوران نمیدید خیلی پاکن. به همین خاطر آقای مسعود رجوی برنامه هاش همش حوز هست، حمام خانوما رو لخت میکنه، اون وقت زنش هم واجبی میبره و داروی نظافت میبره، این زنها رو تمیز میکنه که برن خدمت رجوی. شماها واقعا پاکی، احتمالا شما بهتون یه بسه داروی نظافت، یه بسه واجبی، یه دوتا حوله هم دادن که خودتون رو تمیز کنید. اگه یه وقتی رجوی از این طرف ها رد شد یه خرسواری هم بکنه سوار شما بشه. بفرمایید. خیلی پاکید شما، انقدر پاک و منزه هستید که اصلا مردم ایران میگن حیفه شما بیاین اونجا، باید همینجوری پاک کسی الان خاکتون کنن. بفرمایید. ما ارتش آزادی بخش در داخل داریم، این رژیم به زودی سرنگون میشه، اون وقت تکلیف سعیده نگاه کنید، اینا ارتش آزادی بخش ساکن خارج دارن، یه مشتی اون وقتا میگفتیم میانسال برای که دلمون میسوخت، یه مشتی پیروپاتال شل و چلاق و نمیدونم پیزی شما میگید، اینا پند و پیزی میگن دیگه، بواسیرشون اومده بیرون. اینا ارتش آزادی بخشن. یکی به این زنکه بگه که شما یه اسلحه ندارید بدبختا، باید با دسته جارو برید رژه برید. یکی به این احمق بگه، البته این سربی آدم اشتباه کاری خطا کاری، اشتباه کرد که مجانی آمد هی شما رو فیلماتون آورد نشون داد، هی اومد تو تظاهراتتون شرکت کرد که شما کثافتا رو از لیست تروریست که واقعا تروریست هستید. ببینید این تروره. ترور یعنی چی؟ ترور یعنی شما وحشت ایجاد کنید. اون کسی که میره تو عروسی افغانستان خودش رو منفجر میکنه بهش میگن تروریست، یعنی وحشت آفریده. کسی که زنگ میزنه با این پررویی با این بیحیایی به یه نفر میگه ما حالا بعدن حساب تو رو میرسانی، این انقدر خره، این نمیفهمه، این تهدید در آمریکا. من امروز بعد از برنامه زنگ میزنم اینجا بهش میگن restraining order، یعنی من قانونن از پلیس از دادگاه یه کاغذی میگیرم، برای این کاغذ رو میفرسن که تو نمیتونی نزدیک سربی بشی. یعنی اگه یه روزی آقای فیلابی و دیگران پول بدن خرج کنن تظاهرات بذارن این بیاد، تا منو میبینه باید بره اون ور وایسه، چون من حق دارم همه جا برم. ولی این احمق با این پیامش خودش رو محدود میکنه. حالا شما نگاه کنید، آخوند 40 سال با پدر سوختگی با زیرکی آمده چی کار کرده تا امروز؟ این احمقا ببینید بعد از 50 سال سازمان مجاهدین رو به کجا رسوندن. نمیفهمه اگه کسی مأمور باشه که نمیاد بشینه تو شیشه و تو تلویزیون که تو احمق ببینیش. اولاق مأمور اونیه که میاد بغل دستت میشینه توی مراسمای همین مجاهدین عقب افتاده دست میزنه، ولی اون همه تون شناسایی میکنه. حالا شما هر چی میخواین اسم مسترا بذارین به خودتون، چی میگن این اسمای مستعار، این اسم مستراه. چرا اینا اسم مستعار میذارن؟ هیچ وقت از خودتون پرسیدین؟ برید بپرسید از آقای فیلابی، همسر ایشون آژانس مسافرتی داره، بپرسید خانم فیلابی گرامی شما در سال چند تا بلیت برای این مجاهدین میفروشید به برن ایران، چند تا بلیت؟ اون وقت اگر من و شما بریم ایران، اینا ایران رفتن رو به عنوان یک عمل خائنانه، خودشون رفتن عراق، خودشون رفتن عربستان سعودی، خودشون رفتن اردن،
خیانت، نوکری. ولی شما اگه بری کشور خودت، و جالبه کشور خودمون اون خائنین، اون آخوندهایی که به راستی فرزندان خلف شاه اسلام پناه هستن، مینویسه تلویزیون مردم ضد انقلاب، اینجا اینا میگن ما مأمور جمهوری اسلامی هستیم. یه دفعه توی مهمونی گفتم به یکی از این علاقا بگید آقا یه کاغذی بدین دست ما ببینید چی هستیم. بله من اشتباه کردم، من از شما عذر میخوام خانم. روزی که شماها توی لیست بودید، آقا مهرداد شمارهشو گفتم شما زنگ بزن، شما نمیخواد بری ایران نجات بدی، شما اینا رو از خریتشون، از توهمشون نجات بده. روزی که با 5 دلار یا 10 دلار برنامه‌های شما رو پخش می‌کردم و هر روز دو سه نفر زنگ می‌زدن آقای سربی شما با چه شهامتی اینو پخش می‌کنی، فردا به شما تو چیز می‌کنن، تهمت می‌زنن مجاهدی، اصلا FBI میاد دنبالت. گفتیم تا حالا که نیومده، هر وقت هم اومدن میگیم آقا این تلویزیون اینترنتی FCC و اینها روش نمیتونه نفوذ داشته باشه و اینا ما فکر می‌کنیم باید حرف بزنن. حرف زدنشون اینه دوستان. بذارید یه بار دیگه من این آخرش شماره رو بهتون میگم. بله خانم تنازی میگی شاید این زن فرزندش را فدای مجاهدین کرده که اینقدر با شور آتشین عشق به سازمان داره میسوزه. خیلی ممنون. بعد پیزوری، آره ارتش زرتیپخش، آقای سربی از سازمان پول گرفته برای فرقه رجوی پارس کنه. سربی جان درود بر شما و بینندگان گرامیتون. خیلی ممنون دوستان، سلام و درود به همه شما. گوش کنید ببینید دوستان، هی نگید چرا ایران مردمش صحبت نمی کنن. مردمش میگن آقا اشتباه کرد شاه، مملکت و ملت دو دستی داد تحویل آخونده و در رفت. آخوند آمد کشت، تجاوز کرد، دزدید. اینا میگن آقا حالا اگه مجاهده بیاد دوباره همون حرکت انجام میشه. آقایون شماها چه گارانتی دارید که این مجاهدین خود فروخته با دولتای دیگه تبانی نکنن و نیان سر کار؟ و چه گارانتی و ضمانتی دارید که اگه آمدن سر کار بدتر از شیخ نباشن؟ بیان جلو بگید دیگه. برای همین زنی که من پیام گذاشتم گفتم شما برو از آقای فیلابی سوال کن سربی کیه، چون فیلابی بود که چپ و راست، دیگه با آقای فیلابی هم نمیگم آقا، فیلابی بود که چپ و راست. سربی جان امروز برنامه داریم، سربی جان امروز برنامه داریم، هر جا کار کردن و بیگاری بود ما بودیم، ولی پولای مجاهدین که میرسید اینجا، کشتی های تور که از همون آژانس مسافرتی و اینها را بندازن برن، از ما خبری نبود. خیلی جالبه ها. بله من نادان بودم خانم، من واقعا نادان بودم و شما آگاه هستی، چون شما بالاخره یه حقوقی داری میگیری، برای حقوقت هم داری کار میکنی. بفرمایید. با شما مزدورای وزارت اطلاعات که خود تو آقای سوری که در سفر به ایران هستی و مرتب هم داری برای رژیم خوشرخصی میکنی و این بولید مزدورا رو میاری، دیگه وضعیت روشنه دیگه. به هر حال ما جواب میذاری در دادگاه خلق جلوی مردم. شما مزدورای وزارت اطلاعات و عراجیفی که شادانلوها که در ایران میرن و انجمنهای نجاست و اینا راه میدادن، حالا میاد میگه که بقیه رو متهم میکنه و همکاری با جمهوری اسلامی. خودتون مزدوری. هر زدنش رو ببینیم، فکرش بکنید اینا میان سر کار. ما که بارها گفتیم هر کسی به هر خوبی هم بیاد سر کار، ما ایران برو نیستیم، چون احمقای مثل این هستن دیگه. خب حالا میگیم آدم های خوب نمیان، دموکرات نمیان، این گوساله ها میرن. به چه جرمی؟ به چه جرمی شما میخوای منو از آمریکا بیاری ایران در دادگاه های مردمی؟ کرخه، زنی که یه هرزه، جنده یه هر جایی. دادگاه های شما حتی در ارتش آزادی بخش خودتون، برو اینایی که من باشون مصاحبه کردم ببین چجوری شکنجه میکردن. چه دادگاهی دو سال پنج سال افرادی رو که 30 سال برای خوما مجانی جوانیشون رو دادن انداختن دست زندانهای عراقی و زندانهای آمریکایی که اونجا بودن؟ خجالت بکش زنه که یه عرضه. شمارهشو بهتون میگم و یه زنگم باز میزنم براش پیغام میذارم که دیگه فرصت هم گذشت و میریم دنبال اون برنامه که بهتون گفتم. اینجا بهش میگن restraining order، یعنی شما اینو restrain کردن یعنی محدود میکنی. اوردرم یعنی دستور، امر،
امر میکنن بهش که تو نمیتونی 100 فوتی اینجا بری یا 1 کیلومتری اینجا بری، و بعد مدت هم داره، یا میگن 1 سال یا میگن 3 سال و الی آخر. شماره تلفن این زنکه نادان هرزه هر جایی این هست: 314 359 78 25 314 359 78 25. اینم از ماجرای ما که میایم اینجا میشینیم نظرمون رو میگیم. حالا خود همونایی که میرن ایران میان، خانواده مریم هرزه، خانواده مسعود معلوم، اونا هر روز تو ایرانن. به نظر من حقشونه برن بیان، حق همه ما هست که بریم ایران بیان، ولی من نمیرم. باران گفتم من نمیرم، آقا این ایران سهم من برای شما. ولی اینا اینجوری هن. شما که هر روز میرید ایران، ای به گور پدرت. خب بذارید زنگ بزنیم بهش، یه تلفنی اینجا داریم بیاریم زنگ بزنیم به این زنه که نادان. میسیسیپی داخل گاوا، 314 کم بخندیم بذاریشون سر کار. 314 359 78 25. الو سوربی هستم. سلام. سلام علیکم خانم. من فرشای شما رو اجازه بدید. من زنگ زدم اجازه. من توهین نکردم، حرف زشت نزدم. آها. ما حرمت کلام نداری. بله بله، شما خیلی حرمت کلام داری که همه رو جاسوس خائن مزدور. سب کن. بله مزدور منم یا مزدور رجویه که شماها رو برد عراق و بابت هر کدومتون مثل یک رأس. اجازه بده من بهت زنگ زدم، اجازه بده بهت زنگ زدم، پیام گذاشتم، گفتم تا دوشنبه وقت داری. هم نمیتونستم تلفن. آها الان که میتونید تلفن کنید. بذار ببینم، شما اگه کسی بره ایران، بره وطنش، من که نرفتم، خود فیلابی میدونه من از سال 2005 ایران نرفتم، ولی اگه برم ایران مگه حق من نیست که برم وطن؟ چرا حق همه هست؟ مثلا اون پس چرا اینایی رو که میرن، شما میدونی خانم فیلابی، اجازه بده، شما میدونی خانم فیلابی آژانس مسافرتی داره؟ بله. شما تماس بگیر به معین خانم، بگو معین خانم روزانه چند نفر از اینایی که تو جلسات میان که اینجا اسم مستعاره با اسمای اصلیشون با شناسنامه اصلیشون میرن ایران میان؟ شما زنگ بزن به آقای فیلابی بگو این سوربی، صبر کن، بگو این سوربی وقتی نادان بود چقدر می اومد برای شما، از اون موقعی که منوچهر سخایی می اومد اینجا برنامه اجرا می کرد تا بعد که اون جعفرزاده اومد، بعد امیر آرام اومد، اینها چقدر این سوربی مجانی اومد کار کرد تا شما را از لیست تروریست بیاره بیرون. حالا دستمزد من اینه که یه نفر نشسته گیرم که شادانلو قبلا با مجاهدین بوده، آیا حق داره نظرش عوض بشه یا نه؟ آره صبر کنید، صبر کنید، بذارید صبر کنید، همین من میخوام همین رو بگم. پس دوستان ببینید، اگه شادانلو با مجاهدینم بوده، این خانم میگه که حق داره میتونه عوض بشه، همون جوری که خود مسعود رجوی با اخوندا بود، خود مسعود رجوی و دیگران با اخوندا بودن. اوکی که سر یه سفره میخوردن اینقدر نمیکشتن ازش. خانم ها خوردن بردن تا روزی که بهش گفتن بفرمایید، تا روزی که بهش گفتن تو نمیتونی رئیس جمهور بشی، تیپا زدن تو کونش، انداختنش بیرون. ببین به قانون اساسی رأی نداد، ارتجایی بود قانون. بله. اساسی خب. گفت هر کی رأی نده نمیتونه. شما صحبت از ارتجاع نکن لطفا، وقتی تو سازمان مجاهدین هستی، سازمانی که زنای مردم رو گفت طلاق بدید که براشون حمام را بندازه، برو برنامه ها رو نگاه کن ببین اونایی که جدا شدن. اولا شما ببین، این شما دارم نوارتو پخش میکنم، همه دارن میشنون صدا تو. اگه آدم هستی، اگه افتخار میکنی مجاهدی، اسمتو بگو. آها. هوادار مجاهدینم. آخه این هوادارم مال اون موقعی بود که کلاه شرعی گذاشته بودی سر خودتو، مثل نزول خورای ایران که میگن ما نزول نمیخوریم، ما یه شیرینی میگیریم. هوادار یعنی چی؟ اگه قبولشون داری برو دنبالشون، اگه قبولشون داری دنبالشون. آره برو. کی میری؟ الان چند سالته؟ من کار نداشتم. اینقدر پیری که خجالت میکشی بگی چند سالته؟ نه پیر نیستم،
خیلی جوونی. آها. متولد 38 متولد 38 انقلاب شد. آها. 1338 ولی 1338 انقلاب شد، 1357 انقلاب شد. نخیر، میگم من متولد 1338 خب شما 3 سال از من کوچیکتری. من متولد 35 ام. اوکی. خب صحبت من اصلا حرفانی. من میگم این شاداندو اینا رو شماها میشناسید؟ اولا شاداندو رو من نمیشناسم. تو این تلویزیون، تلویزیون مردم، همه حق دارن بیان حرف بزنن. شما میدونستی که این تلویزیون، اجازه بده، شما میدونستی که این تلویزیون روزی که شماها در لیست تروریست بودی، اون آقای مرداد، اون آقای علی از کانادا روزی 5 دلار میدادن و من برنامه شما رو پخش میکردم که هزینه اینترنت و ایناش روی دوش من بود. شما اینو خبر داری؟ خب شما نمیدونی. یه دلیل بزرگه، یه دلیل بزرگی شما نادانیه که به این اون حمله میکنی. آقا من میگم شما اگه طرفدار رجبی هستی چرا بلند نمیشی الان بری عراق، از عراق حمله کنی به ایران؟ من نمیدونم چی داری شما، به چی میزنی؟ به چیزی نمیزنم، به این میزنم که شما دروغگو هستید. شما میگید ما هواداری. چه هواداری؟ فقط ما یه چی بهتون میدن که مزاحم تلویزیونا بشید؟ چه هواداری؟ هواداری یعنی چی؟ هواداری یعنی چی؟ آها، اگه نباید چرا دست، اگه نباید، پس ببین، پس ببین، اگه نباید یعنی اونا حتی به شما دستور میدن چه تلویزیونی تماشا کن چه تلویزیونی تماشا نکن. آها، چون شما گوش کن، گوش کن، ببین یکی یکی داری لو میدی، یکی یکی داری لو میدی. دوستم ببین، این خانم میگه که ما حتی حق نداریم تلویزیون ها رو ببینیم. بی خود نیست که به این بی خود نیست به سازمان مجا. حالا بذار یه چی برات بگم. برای آخرین بار من بهت یه شانس میدم، چون من هم با اون محلتون تماس گرفتم، بهشونم گفتم دوشنبه اجازه بده. خودت نمیدونی برات چی پیش میاد. شما زنگ بزن به فیلابی، از فیلابی سوال کن، بگو سوربی اگه برای من رسترینینگ اوردر بگیره معنیش چیه. بعد من به اف بی آی خبر میدم، میگم شما منو تهدید کردی. انگلیسی چقدر بلدی؟ همینقدر بلدی که الان نشستی تو خونه مثل من بیکاری، معلومه دیگه. نه شما خیلی کار میکنی هر وقت. شما ها بیکاری که نشستی من این چیزه تو بیشینی لگم پروسنی بر علیه نام میکنی. مهم اینه که شما میتونی بزنید بزنید بر علیه آها. وایسا دوستان اجازه بدید، من یه چیزی رو بهتون نشون بدم، اجازه بدید. شما هم گوشی تو گاش، شما که اسم نداری، من بهت میگم خانم مریم. اوکی، چون شما همه مریم هستید، زنای رجبی. گوشی با ما خجالت داره. من خجالت بکشم؟ شما خجالت بکشیم. چرا من خجالت بکشم؟ مگه شما همتون نگفتن طلاق بدین که بشین زن رجبی؟ من خجالت بکشم؟ بدبختا شما خجالت بکشین. بیا نگاه کن، ببین برنامه رو الان میبینی؟ من اصلا برنامه شما رو نمیبینم. ای گور پدر آدم دروغگو، خودت گفتی برنامه رو دیدی. همون یک بار دیدی آخه احمق، الان سه بار نگاه میکردی، بعدا دهن گشاد و کثیفت باز میکردی. دوستان نگاه کنید، برای آمریکا ویتنامی دیگر بسازیم. اینو کی گفته؟ نادان. ببینید اینا، اینا مجاهد شماره 36 تاریخ 20 فروردین 1359. آقای فیلابی، آقای مرداد، آقای علی آقا، آقای پدرام، آقای حسین، خانم اسمش الان یادم رفته، نوشین نمیدونم چیه، اینا رو شما درس بدین. به اینا بگید احمق، بی خود نی به شما گفتن تلویزیون ها رو نگاه نکنید، چون میدونن شماها مغزتون از مغز گنجشک هم کوچولوتره و ما وقتی میاریمتون روی خط آبروتون رو میبریم. ببینید تا این گفت شماها دشمن آمریکا هستید، من آماده اینا داشتم. بفرمایید. میگه MEK سازمان مجاهدین، Let's create another Vietnam for America. بیاین برای آمریکا ویتنامی دیگر بسازیم. تبریک مجاهدین به خلق قهرمان ایران به خاطر قطع رابطه دیپلماتیک آمریکا با ایران و تقاضای قطع رابطه کامل. اون بالا هم نوشته پیام امام خمینی بعد از قطع رابطه شیطان بزرگ با ایران. اینا رو دوستان، اینا بی خود نیست که میترسن.
تلویزیونشون رو باز کنن، یه تلویزیون مدار بسته چوسکی گذاشتن، هی هر روز میگن گلریزان، پولایی رو که از اردن، پولایی رو که از عربستان، پولایی رو که از عراق جمع کردن، اینا رو طرف زنگ میزنه با صداهای مختلف، الو من احمقی ترین هستم و به شما $1,000 دادم، وو گلریزان شد. اینا هستن. خب این از این. چرا با آمریکا زد و بند میکنن؟ بفرمایید آقای شکری، شما ازشون سوال کن، شما داخلش بودی، شما رو به عنوان یک جوان در نادانی نگه داشتن و امروز که دانا شدی، جدا شدی، من شدم مزدور که با شما مصاحبه میکنم، من شدم مزدور که با آقای جانلو شادانلو مصاحبه کردم و این احمق میگه من یه دفعه نگاه کردم. لابد باره این همانه میبرن، اول تنبونش میکشن پایین، بعد روی کون 60 سالش میخوان شلاق بزنن مجاهدین. چه کار میکنن راستی اونایی که در تلویزیون در سازمان مجاهدین بودیم؟ اگر تصادفاً یه برنامه رو نگاه میکردید، اولا چقدر خوب شد، خود این میگه ما نمیتونیم تلویزیون نگاه کنیم، این احمق در آمریکا زندگی میکنه، اون چی بهش میگن؟ فرقه بهش دستور میده تو چی نگاه کن چه نگاه نکن. شما بچه 18 سالش که میشه قانونا دیگه نمیتونی بهش بگی چی کار کن چی کار نکن، حتی اگه نخواست بره مدرسه میگه مدرسه نمیره. ولی این زنه که 60 ساله هنوز یکی دیگه بهش میگه چه تلویزیونی نگاه کن چه تلویزیون نگاه نکن. شماره تلفنشو بهتون دادم، بهش یه فرصت میدم تا فردا صبح زنگ بزنه بگه اشتباه کرد، باید به دستور فرقه عمل میکرد و مثل کبک سرش رو میکرد در برف، فقط قنبلش رو میکرد بالا برای استفاده رجبی و اشتباه کرده، آمده اشتباه بیشتر دهن کثیفش رو باز کرده. نکنید این شماره تلفن، اسم و اینا همه پیدا، یه دلار نیم، دو دلار میدی، همه مشخصاتت میاد که این تلفن رو کی گرفتی، آدرست کجا، اصلا احتیاج من ندارم. وقتی اونا زنگ میزنن بهت، پلیس محلی خودت زنگ میزنه، خانم من پلیس فلانی هستم، بیا ببینیم چه کار کردی. چقدر شما احمقین، قرن 21 در آمریکا یک زنکه نادانی نشسته، تصادفاً بدبخت‌ها چقدر میترسن، تصادفاً برنامه رو دیده، فوری تلفن رو برداشته، چون کسی ندارن باشون حرف بزنن، اینا دیگه دهانشون بو گرفته از بعد با کسی صحبت نکردن. همین خود فیلابی، یه دفعه یه دوست اینجا خیلی اخلاقش بد شده بود و اینها، گفتیم اینجا اینجوری، و اومد گفت بیان اینجا، گفت نگاه کنین از صبح تا عصر توی این کامیون 10 ساعت 12 ساعت با هیچ کی صحبت نمیکنه. گفت من با شماها میگم، میخندم، وای میسیم، خوراک میخوریم فلان، این احمق دهنش بو گرفته و وقتی میخواد با یکی صحبت کنه نمیدونه صدا از بالا در بیاره یا از پایین. اینو شما داشته باشید. یه آقای هست به نام آقای پرهام، این تو هر مهمونی میره به این اون حمله میکنه. یه دفعه من به آقای فیلابی گفتم آقای فیلابی شما که دیگه نفر نمیتونید جمع کنید، خب همین 4 نفری هم که اشتباهاً دنبال رو شما هستن از دست ندین، اینا رو نگه دارید. گفت صبحی جا میدونید این پرهام، بله آقای پرهام، اینو فیلابی گفت، این پرهام مثل این میمونه که شما تو اتوبوس سوار شده باشی، یک کسی نتونه کونش اختیارش داشته باشه یه گوز بکنه و بوگند میکنه. گفتم خب آقا پیادهش کنید، حتی اگه شده برای ماشین براش بخرید، اون با ماشین خودش بره، ولی شما دوستانتون سوار این اتوبوسی که این آقای پرهام میگوزه نکنید دیگه. ببینید این سازمان مجاهده، خود فیلابی ماشاءالله با اون هیکلش فلسفهش اینه که آقای رجوی رفته کنار که مریم خانم مطرح بشه، میگم آقای فیلابی این چه حرفیه میزنی، اگه اینجوری بود تمام رهبرهای دنیا میرفتن کنار، خانماشون مینداختن جلو. شما شب اگه دوز بیاد خونت میگی من این خانم، شما برو درو باز کن، من میخوام مطرح نشم، برو آقا، مسخره کردی شما. بله اینها آقای صبحی، اینها همین خون خودتون رو کس میگه، اینا همینن، هم خون، نه من خونم، من آقا 20 سال دارم این کارو انجام میدم. بله آدم اعصابش خراب میشه، ولی اینا رو میارم نشون میدم که یه بیچاره ای رو از یه همین مرداد الان دیگه صداش در نمیاد، ازدواج کرده، زن گرفته، دیگه گفته آقا ولم کن دیگه، این همه بیچاره آمد و رفت اینجا. خب اونا هم که میمدن میرفتن بالاخره پول میگرفتن، پول مسافرت نمیدونم هواپیما و هتل و اینها، بچه ها هم با خودشون میابردن.
ببخشید، عین اینکه شما مثلا بگید آقا ما میخوایم بره بخریم، طرف یه بچه‌رم بزغاله‌رم همراهش ردیف چی کنه به جای بره بفروشه به شما، اینا رو میوردن اینجا که نفرات زیاد بشه، که بعدم گندش بالا اومد تو اروپا. این دانشجوها و اینا رو آوردن تو آمریکا، سیاه‌پوستا هوملسای عرق خور و معتاد آوردن، حالا هم که دیگه تعطیل شده اصلا. اینا اینه. خب چپی ها هم این مشکل رو دارن، فقط روزنامه اونها خوبه، حتی اگه شب باشه و اینا بگن روزه. بله میگه آخه اینا با هر جای مصاحبه بکنه مزدور میشه، ولی با خودشون حرف بزنی گل بلبل میشه. باید بره عملیات جاری کنه و بگه غلط کردم، حمله کردم با آقای سوربی، شیطونی کرده، نشسته برنامه شما رو دیده، خدا نکشته. بله طلا آمریکا رژیم ایرانو تعیین کرده به خاطر منفعت خودش. حالا مریم رجوی هم فکر میکنه اگر دستمال بگیره برای آمریکا میارتش سر کار. نه آقا، آمریکایی‌ها خیلی واردتر از اینا هستن، میدونن که این کسی که دیروز زیر پای صدام بوده، فرداش زیر پای عربستان بوده، زیر پای اردن بوده، حالا میاد اینجا میگه اوکی بذار اینا رو همینجور داشته باشیم به عنوان لشکر سیاه، سیاهی لشکر عزم راست. و اما دوستان، یک آقای هست به نام بیژن خلیلی، این شرکت کتاب، اجازه بدین من، شرکت کتاب در لس آنجلس، چون موقعی که از لحاظ فیزیکی آدرس داشت و محلی داشت، الان که فقط روی اینترنت هستن، سالهای سال، یعنی ایشون حقیقتا اولین بار زنگ زد به منو، من از طریق اون تلفن شناختمش، به نظرم آدم منصفی می آمد. ولی الان شما نگاه کنید، این درباره اسرائیل و آخوندا و ایران و کلیمیا و اینها هست. ببین آقای بیژن خلیلی، شما اولین دولت مذهبی دنیا هستی، اسرائیل اولین دولت مذهبی دنیا. بعد شما یک کمی تاریخ، ماشاءالله اونجا همه این کتابا دور و برت دیگه، تاریخو بخون، از خودت سوال کن. اولا کتابتون که ماشاءالله بازه، کتابی که میگین از طرف خدا اومده و موسی اومده، همجون باز گذاشتین، هر چی بخواین اضافه میکن. این کتابتون. کشورتون که مرزهاش معلوم نیست، بازه، همینجوری دارید جهانگشایی میکنید، کشورگشایی میکنید. برید ببینید سازمان ملل تا حالا چند تا قطعنامه علیه شما اسرائیل صادر کرده. بعد شما به ما بگید آقا این یهودی بودن، کلیمی بودن، به قول ما شیرازی ها جود بودن، این یه کشوره، یه دینه، یه مذهبه. اگه اینجوریه که خب هر مذهبی هم هر جا اومده باید هی یقه دیگران رو بگیره، بگه که اینجا پدر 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 من اینجا بوده. نمیدونم اگه اینجوریه که روم و یونان و نمیدونم کشورهای دیگه نگاه کنید، اون وقتا همه دنیا 3 تا کشور بوده، 4 تا کشور بوده، یا 3-4 تا امپراتوری بوده، کشورم نبوده. آخه این نمیشه که عزیز من. شما اسرائیل ببین 2-3 روز گذشته چجوری آبرو خودشو برد، اینقدر تو دنیا گفت ما تنها حکومت دموکرات در خاورمیانه هستیم، حکومت دموکراتی که به کشور آمریکایی که اینقدر روزانه داره پول میده. اولا شماها هر جا تبلیغ میشه میگید بهترین عقلو دارین، بیشترین پولو دارین. میشه به من بگی آقای بیژن خلیلی چرا اسرائیل از آمریکا باید پول بگیره؟ که آقای برنی سندرز بیاد بگه که اگه شما نماینده آمریکا رو راه نمیدید به اسرائیل، پس ما هم نماینده ها باید پول اسرائیل رو قطع کنیم. دوستان اسرائیل کشوریه که در زمان جنگ با ایران بود، وقتی که تمام عربای این دوروبر، حتی فلسطین که این همه پول گرفته بود از ایران، آمد و گفت که خب ایران دوست ما هست، ولی برادر ما صدام حسین، رفتن زیر سایه صدام حسین با همین مجاهدین خائن، اسرائیل اسلحه میفروخت. برای چی؟ برای که میگفت بذار اینم قوی باشه بزنه تو سر اونا.
آقای خلیلی عزیز، آقا این ظریف خود فروخته بعد دیوانه فلان، ولی شما میگید این نتانیاهو آدم درستیه؟ نتانیاهویی که از لحاظ فساد خودش و خانمش چندین به اصطلاح دادگاه و جرم و این چیزا براش درست شده تا حالا. خب اگه این آدم آدم سالمی نیست، اگه انتخاباتتون انتخابات درستی نبوده، شما به چی افتخار میکنید؟ و یه سوال دیگه، هیتلر نادانی آمد و زد 60 میلیون 60 میلیون چیه؟ 600 میلیون از شما رو برد. اولا از خودتون سوال کنید چرا یهودیا که یه دین 5000 ساله هستن دیگه، نه یا 3000 خورده سال یه چیزی اینجوری، چرا تعدادشون اینقدر کمه؟ یادتونه هفته پیش یک نماینده آمریکا، این آقای استیو کینگز، آمد گفت که اگر تجاوز و ازدواج فامیلی رو بخوان جرم بدونن، هیچ بشری به اصطلاح نمیمونه. شما یکی از دلایلی که تعداد کلیمیا کمه اینه که اینها فکر میکردن خونشون بهتر از دیگرانه، با خودشون ازدواج میکردن. آقا نمیخوایم ما بگیم ما خوشگلیم شما زشتین، خدا میدونه من زشترین آدمم، ولی قیافه کلیمیا رو نگاه کنید، چرا از دور معلومه که کلیمی هستن؟ برای ازدواجای داخلی. حالا چجوری یه دفعه انیشتین هم داخلش پیدا میشه اونو من نمیدونم، اتفاقا یه عکسی هم گرفتم با انیشتین تو فرودگاه فرانکفورت آلمان. خب آقا شما که انتخابتون این، قبل از این که هیتلر حمله کنه، قبل از این که هیتلر از دست نزولایی که شما گرفتید از مردم آلمان خونش به جوش بیاد و این کارا رو انجام بده، شماها چرا تو اون کشور خودتون نبودین؟ چی شد که شماها رفتین همه جای دنیا پخش شدین؟ چی شد که امروز یه سری یهودی مخفی داریم؟ از عسکر اولادی گرفته، احمدی نژاد گرفته تا احیانا حالا یه سریش هم ما نمیدونیم هنوز. چرا؟ چرا یهودیا به یهودی بودنشون افتخار نمیکنن؟ چرا مأمورن؟ چرا مخفی هستن؟ اگه دوست داشتی آقای بیژن خلیلی تشریف بیارید، دانسته های خودتون رو به ما هم لطف کنید بگید تا ما هم از شما یاد بگیریم. آقا شما کلیمیا، من اولا بچه شیرازم، ما با جودا بزرگ شدیم. از خودتون سوال کنید، ما همکلاس مسیحی داشتیم، همکلاس بهایی داشتیم، چرا همکلاس کلیمی نداشتیم تو دوره شاه که آزاد بودن اینا؟ چرا کلیمیا مدرسه شون جدا بود؟ چرا؟ ولی همین سوربی که اینجا نشسته توی هوابرد شیراز، آقای روبین که همکلاسی من بود، اینا مأموریت داشتن نفر جمع کنن برای اسرائیل. شمایی که در آمریکا هستید دوستان نگاه کنید، یه مردی میاد با گریه و زاری برای کلیمیا پول جمع میکنه، اینا گرسنه هستن، ما از این نونای خشک باید براشون بخریم بدیم، اون وقت از اون ور میگن ما اینقدر پول داریم، اینقدر سرمایه داریم، سرمایه دارای دنیا کلیمی هست. یکی نیست از اینا سوال کنه آقا مگه شما مجبوری بری از روسیه و کشورهای شرق این بدبختا رو بیاری گولشون بزنی فریبشون بدی بعد اونجا گرسنگی بهشون بدی بعد اونجا بذاریشون جلوی مثل توپ چی میگن گوشت جلوی توپ بذاری فلسطینیا با سنگ هم که میذارن بخوره به اینا و برید ببینید چقدر از اینا میخوان برگردن الان راه برگشت نداره. آقا نکنید آقای خلیلی شما نشستی توی لس آنجلس بین یه مش شاه اللهی که اکثریتتون که نمیخوام بگم اکثریت خیلی هم کلیمی اونجا دارین، بابا این معین بیچاره آمد یه تظاهراتی برای بچهای فلسطین گفت آقا این بچه‌ها رو نکشین، این بچه فردا که بزرگ میشه ممکن اصلا از اسلام بیزار باشه ولی الان بچه است نکشین. آقا این معین رو تحریم کرده بودن دیگه، هیچ جا دعوتش نمی‌کردن تو هیچ از این اینا چی دارن وارمسا و مارمسا و از این کوفت و زهرمارا دارن، دخترشون که 13 سالش میشه، پسرشون که 16 سالش میشه جشن میگیرن. و شما در زمان همون شاه بدبخت نادان شما به شاه هم خیانت کردین. آقای اون شیرازی ها بنویسید که کلیمی ها چجوری از طریق رجب علی صراف پول میفرستادن اسرائیل که شاه و سیستم حکومتی شاه یقشو گرفت گفت آقا این کار غیرقانونیه. چرا؟ چون شاه آمده بود دو تا بشکه نفت داده بود به این صدام، به این کی بود، انور انترسادات.
آخه اینا با خودشون هم خوب نیستن. شما همینجا نگاه کنید، یه سری یهودی هستن میان میگن آقا این صهیونیست یه فرقه است، صهیونیست روزی درست شد گفت ما برمیگردیم به مملکت پدریمون. اون وقت مگه خود کتابتون، مگه خدای خودتون، پیغمبر خودتون شما رو سرگردان نکرد؟ مگه نگفت شما قوم سرگردان هستید؟ شما چه اصراری دارید برید همون تو سوراخ همتون جمع میشه؟ آقا شما که پولداری، یه مش پولدار دیگر هم جمع کن. مگه آقای ترامپ نمیخواد گرینلند رو بخره مال دانمارک؟ شما یه صحرای نوادا اونجا هست برید بخرید، اونجا رو بکنید اصلا مملکت کلیمیا. یکی این طول عرض اسرائیل برای من بنویسه چند کیلومتر مربع، تو بگید آمریکا کدوم شهرش اینقدر شهر ورشکسته داره که شما میتونید بخرید، شما بشید اونجا شهردار، شهردار ویژن خلیلی. شما با آقای زرابی میگید من میام از طرف اون پسری که اشتباه کرده فلان اینا. نه آقا، به این سادگی نیست ماجرای دوستان یهودی دو. بله برگردیم اون هوابرد شیراز که من بودم، این آقای روبین آمده بود به ما هی تعریف میکرد، عکس میآورد از اسرائیل. شما اسرائیل بعد از چند سالگی بازنشست میشی، نگاه کن اینا نشون. گفتم بابا ما جوان 22 ساله فکر بازنشستگی نیستیم که. اینا از اون موقع تبلیغ میکردن ایرانی‌ها رو بکشن ببرن خارج، زمان شاه، سرباز زمان شاه بودیم دیگه، بنده مأمور حکومت نظام نه زمان شاه بودم. شاه ترسو فراری فرار کرد، بنده اونجا وایسادم تو شهر خودم با اسلحه جلو مردم خودمون. خیلی ها، آقای آریانپور هفته قبل یه مقاله ای رو نوشته، مقاله نه جواب یکی از این احمقا رو داده بود، گفته بود شما که میگید این انقلاب نبود شورش بود، احمقا از این شاه ترسو بپرسید تو چرا جلو شورش نگرفتی؟ تو چه شاهی بودی، چه فرمانده کل قوا بودی که نتونستی یه شورش؟ شما که میگین همه مردم نبودن که، شما میگی یه قسمت کمی بودن. شما حرف خود شاه هم قبول نداری، حرف بچهش هم قبول ندار. بچهش میگه احتمالاً، تازه الان اینم خیلی تعارف میکنه، احتمالاً اشکالاتی بود، اگه اشکالاتی نبود که انقلاب نمیشد. این میگه انقلاب. شاه هم که آمد نشست جلو دوربین، حالا شما میگین نفهمید. خب آقا خودت میگی نفهمید، شما ببین شاه نفهم میاد برنامه زنده میشینه جلو دوربین. عجب. آقای خلیلی شما هر وقت دوست داشتی به من زنگ بزن، من تلویزیون رو روشن میکنم با هم یه برنامه داشته باشی. این تلویزیون اندیشه و پشم شیشه و اینا رو شما بریز تو سطل آشغال، میان یه چیزایی تعریف میکنین، یه دروغای سرهم میکنین، بیان با یکی صحبت کنین که بندر عباس دیده باشه که اون ماشینایی که میومد بهشون هم میگفتن جیپ اسرائیلی. ما میگفتیم اینا از کجا میاد؟ میگفتن این مال قبل از انقلاب تو گمرک مونده، بعد گندش بالا اومد، دیدیم آمریکا، رفسنجانی، اسرائیل، اینا همه با خونده دارن کار میکنن. نکنید آقا، نکنید. این که نمیشه شما اینجوری دنیا رو به گند کشیده باشید بعد دلتون خوش باشه شما آبیاری قطره‌ای کردید، انگار که مثلا فلسطین قبل از شما درخت زیتون نداشته، درخت خیارشور نداشته. یه جا گفتم درخت خیارشور، طرف خندید گفت آقا درخت خیارشور؟ گفتم دیگه درخت خیار بعدا میکننش تو آب نمک خیارشور که همینجور بمونه. مال استرالیام خیلی خوشمزه است چون یکم هم فلفل میزنن بهش. آقا قبل از اینا بودن مردم دنیا میرفتن از فلسطین درخت میخریدن میبردن، یه سرزمین به اصطلاح حاصل خیزی بوده. این دروغا چیه؟ شما زدین داغونش کردین، خب معلومه ده. کجا به کاره؟ کجا زنش رفته کشته شده، بچهش مرده، اون یکی زندانه، اون یکی اسیره، میخواد از اینجا بره سر کار، باید بیاد از مرز رد بشه بره سر کار. بله، درآمد یهود در ایران نزولخواری و خرید عتیق جات. آره با مصاحبه های هست برید نگاه کنید، تو بازار طرف نشسته با گزارشگر تلویزیون عرق میارن میخورن، بعد طرف میگه آقا شما مشروبم میتونید بخورید، میگه ما آزادیم. خب ببین آخونده آزادی که به یهودی ها داده آزادی بیشتریه به نسبت من و شما. آقا من تو شیراز دوستی داشتیم هوشنگ یسنه بهش میگفتن، این سر چهارراه سینما سعدی، اونا که بلدن این سینما سعدی، این ساندویچ فروشی داشت و چیز داشت به اصطلاح مشروب فروش، مجیدم برای اون کار میکرد. این هوشنگ یسنه بعد از انقلاب وایستاده بود، یه طبقی گذاشته بود، یه میزی گذاشته بود، چند تا پارچه گذاشته بود روش. من باهاش سلام علیک داشتم، گفتم هوشنگ چطوری اینها؟ گفت آقا به خدا اگه ما میدونستیم آخوندها اینقدر خوبن ما زودتر انقلاب کرده بودیم.
گفتم چیه؟ گفت وقتا آقا عرق میدادیم بطری 7 تومن، آخرم میمدن میخوردن میزدن شیشهشم تو سرمون. الان همون یواش میاد صبح عرقو میخره 120 تومن، یواشکی میره صداشم در نمیاد، منم عصر میرم پرد زن و بچم. هوشنگ یسمه بلیت بخت آزمایی هم برنده شده. اگه زنده است من اینجا هنوز زنده. اون سنش بالاتر است، خیلی بالاتر از ما، احتمالا یا فوت شده یا چون یهودی ها قوم فریخته هستن هنوز زنده است. اینجوری گفت، گفت آخونده برای ما خیلی خوب بود. گفت ما اون موقع باید تا نصف شب تا دم صبح وای میسادیم اینجا، عرق رو میفروختیم بطری 7 تومن، عرق رو صبح میفروشم بطری 120 تومن، طرف میاد میخره دولا و راست هم میشه. اون موقع مس بود فوش بهم میداد، الان چاکرتم نوکرتم میکنه. خب این یه نمونهش بوده، صدها نمونه دیگه هم بوده که ماشاءالله کلیمیا فوری خودشونو چرخوندن. یکی میگه میدونی چرا اینا همشون ریش میذارن، هم کلیمیا هم آخونده اینها؟ گفتم نه. گفت فردا اگه یه طوری بشه ریشه رو که بزنن تو نمیشناسیش، ولی اون احمقی که ریش نداره مثل تو تا بخواد ریش بذاره 2 هفته طول میکشه. خیلی ها، شما اگه ریش داشته باشی ماکسیمم ربع ساعت طول میکشه ریش تو با قیچی بزنی، بعدم یه تیغ بزنی. ولی من و تو اگه ریش نداشته باشیم بخوام ریش قلابی بزنیم که از دور پیداست، ریش معمولی هم 2 هفته طول میکشه. ببین بازم اینا از ما جلوه. ساعت 3 بعد از ظهر خبر خوب، امروز آقای شهرام، دکتر شهرام ایران بومی ساعت 3:30 یعنی 8 دقیقه و 30 دقیقه 38 دقیقه دیگه با ما هستن و گفت با توی ایالت بایرن نه اونجا ساوت مونیخ و اینجا، گفت اونجا هستم اگه یه وقت نشد مشکلی پیش آمد اینا دیگه. گفتم هیچ اشکالی نداره، ما میدونیم بالاخره شما باید از کلاینتاتون از موکلاتون تیکر کنید، مواظبت کنید، حقشون از دادگاه بگیرید، حقشون از جای مختلف بگیرید، ما هم اینجا هستیم، هر وقت وقت داشتی بیا صحبت کن یا هر وقت خواستی پیام بذار پیام تو پرش. بله، یک لینکی رو آقای ابراهیم پویان گذاشته. آقا نوشته sorry this content isn't available، حتما یه چیز راجع به یهودی هست. بله ببین الان میگیرم میذارم اینجا برات. بله ببین آقای نوشته این available نیست، یه چیز دوباره بفرست یا یه جوری دیگه بفرست. میگه کادو و ارمغانی است که هیتلر بهشون داد. ظریف از وحشت اعتراضیان ایران در سوئد به جای هتل به سفارت ایران شب را با 10 پلیس به سر میبرند. خب باریکلا آقا موفق شدین، ماشاءالله اینقدر ایرانی در سوئد هست که ظریف جرأت نمیکنه بیاد بیرون بره هتل. آفرین. خب حالا چه قراره برید ایران؟ فعلا شما سوئد باشین اون ماکسیمون دفعه دیگه میگه آقا من سوئد نمیام، دفعه دیگه میگه بریم بیرون از شهر یه ویلای اجاره کنیم که برای شما هم گرون باشه برید اونجا. خب این چه دردی رو درمون میکنه؟ اون آقای رضا زرابی با دوستاش رفتن، آخوندی که آمده بود میخواست نمیدونه جراحی کنه، شلوغ و داد هوا، اونا سوار شدن در رفتن. اینا ندانم کاریه، تو شیراز میگن ندونم کاری، یعنی من چون نمیدونم یک کاری رو انجام میدم هم به خودم ضرر میزنم هم به دیگران. ویلا اونی که میدونه کارا رو با برنامه انجام میده، میشینن صحبت میکنن، میرن با یه پلیسی با یکی قرار میذارن آقا اینجوریه چجوری ما میتونیم اینو دستگیر کنیم بگیریم، نه داد بیداد فریاد بلند میشه در میره. در رفت دیگه اون آخونده، درسته؟ حالا چیکار میکنن؟ آقای سمیعی رو میبرن ایران براشون جراحی میکنن. حالا شما فوش بده به سمیعی، دکتر سمیعی دیگه اسمی نه نمیدونم. درستا خیلی ممنون، این لینک هم لابد راجع به اوناست، هرچی روشن چیز باز نمیشه. خب میگه آقای غلامرضا شکری میگه دوستان اگه فکر میکنید ایشون فامیلشون شکریه، منم فکر میکنم شکریه چون ما داریم آقای شکری و اینا، ولی ایشون فامیلی شکریه چون باباش جدش هر کسی در کار شکر و اینها بودن. لابد شکری خیلی هم آدم شیرین زبانیه. غلامرضا شکری میگه آخه اینا جایی ندارن برای مردم ایران، کسی اهمیت به فرقه رجوی نمیده، هرچی هست مال درون خودشه. شما ببین این زنی که دروغ میگه، من جمعه زنگ زدم براش پیغام گذاشتم، گفتم زنی که دیوانه، من میدونم شما دیوانه هستید، اگه دیوانه نبودید دیگه امروز در قرن 21 توی سازمانی که رهبرش 18 سال پیداش نیست نمیموندید. بعدم حالا خوب که معلوم شد اینا هوادارن،
من نمیدونم هوا شکمشون هوا داره. بعد میگم خب چرا زنگ نزدی؟ یعنی میخواسته زنگ بزنه بگه غلط کردم. بعد میگه نتونستم زنگ بزنم. اینقدر اینا گرفتارن، اینقدر اینا کار میکنن که وقت نداشته از جمعه، شنبه، یه شنبه، دو شنبه، نصف روز اونجا، نصف روز اینجا، سه روز، سه تا 24 ساعت، 72 ساعت وقت داشته، وقت نداشته 3 دقیقه زنگ بزنه بگه من غلط کردم یا من اشتباهاً شمارم افتاد. ما یه تلفنی داریم اینجا، این ماجیک جک، یه تلفنی که سالها پیش مثلا 5 تا 20 تا 100 دلار دادیم برای 5 سال. بعد که دیگه تلفن‌ها از درافت و اینا گفتیم نمیخوام آقا. اونا ول نمی‌کنن. همینجور مسیجا رو میگیره. و بعضی از اینا که شماره‌هاشون رو لاک می‌کنن پیام میفته. اتفاقا ببخشید دو روز دوستمون آقای نیساری زنگ زده بود، بعضی از شماره خود به خود لاکه یا جوری که زنگ میزنید لاک هست و اینها من نمیدونم، ولی این تلفن نمیدونم unknown number block اینا، خب ما هم باید حق داشته باشیم جواب ندیم. ضمن این که من اونایی هم که حتی شماره دارن توی برنامه پیغام میذارن همون موقع زنگ به اصطلاح پیامشون رو پخش نمیکنم مگر اینکه با هم قرار گذاشته باشیم. اینم از خب ببینیم که دیگه چی شد. درسته، ممنون. آقای پویان میگه خیلی ممنون آقای پویان، امیدواریم که ما هم موفق باشید. اگه در سوی دستید برید عزیز من، این که شما برید آقای جواد ظریف نیاد اینجا بره تو سفارت بخوابه، آقا گور پدر اینها، ولی اینها گرگ بارون دیده هستن. شما همین عکسای خامنه ای رو نگاه کن تو جبهه، همین عکسای بنی‌صدر، همین عکسای رفسنجانی رو نگاه کن تو جبهه چجور رفتن آمدن، و عکس شارم نگاه کن، مردک یه مشتی گلمنگور زده بود به خودش، اینجا مسخرش میکردن، اینجا آمریکایی‌ها میگفتن درخت کریسمس آمد. اون وقت ایرانیه ورداشته زیر یه نوشته‌ای که راجع به اینه، من نوشتم ملت اگر به ترامپ و آمریکا اعتماد امیدوارید اینه، طرف میگه آقا این چه ربطی به ترامپ داره؟ میگم بابا شما برو این فیلم دوستان بنویسید The Family THE Family، اینو فیلمش آوردن، کتابش هم هست، اگه کتاب خونید برید کتابشو بخونید، اگه نه فیلمشو نگاه کنید توی نتفلیکسه. این سعید به من معرفی کرد و فیلمه رو که میبینی اصلا اون موقع چشم و گوش و عقل و هوشت باز میشه که آقا اینجوری نیست که من بگیم آقا ترامپ دیوانه آمد شد رئیس جمهور. اون دیپ استیت یا دولت در سایه، دولت پنهان، دولت پشت پرده که میگن، برید ببینید کیا هستن، چه جوریه که جورج بوش میاد میشه یه دفعه کلینتون میشه، بعد کلینتون با جورج بوش اینجوری گوجگوجی میکنن. اینا رو برید ببینید، فیلم The Family. خب حالا چی میگفتیم؟ بله حتما، خیلی ممنون، متشکرم آقای پویان. هر وقت دوست داشتی عزیزم میتونی اینجا برنامه خودتو داشته باشی، میتونی حرف خودتو بزنی یا میتونی دیگران رو که قبول داری برنامه‌شون پخش کنی. اتفاقا یه دوستی اون روز من گفت آقا شما اینقدر میگید این خانم مینا از امید دانا خوشش میاد، از فیلماش تعریف میکنه اینا، خب چرا اینا پول نمیدن شما برنامه اینا رو پخش کنی که یه کسی مثل من که فیسبوک نداره بتونم ببینم؟ گفتم اینا روی یوتیوب هم هستن، همه جا هستن، میتونید ببینید. ولی نمیدونم، ما بارها گفتیم تلویزیون مردم گذاشتیم یه چیزی، ما اینجا خونده بودیم آمریکا فلسفهش اینه We the people، بعد میگه Of the people، برای مردم، اینا میگه که ما مردم، بعد میگه برای مردم، از مردم، با مردم، فلسفهش اینه. ما گفتیم میذاریم تلویزیون مردم، از مردم، ما مردمی هستیم دیگه، تو مردم بزرگ شدیم، با مردم، با شما و برای مردم دیگه. نمیدونستیم یه خریم مثل این زنکه هرزه میاد یواشکی مخفیانه، مجاهدین ببینید همه بینه، همه هوادارانتون یواشکی دارن تلویزیونای دیگر نگاه میکنن و شما احمقا هستین که اینا رو محدود کردین و فکر میکنید اونا برای ماهیانه بیان پول بگیرن میگن ما نگاه نمیکنیم، ولی همشون این برابر نگاه میکنن. چجوریه که مرداد زنگ زد به من آقای سربی ما میتونیم برنامه بذاریم؟ گفتم بله. حالا چون شیرازی بود گفت کاکو برنامه مجاهدین یا ما اسم اون جزء لیست تروریست ها هست؟ گفتم باش برنامه شما میذارید اگه کسی آمد اصلا میاریمشون خط، میگیم آقای اف بی آی کجا نوشته اینا نمیتونن برنامه داشته باشن؟ آقا بهشون برنامه بدین که ذات کثیفشون رو نشون بدن، والا برنامه ندی شبنامه میفرسه، برنامه ندی تلویزیون مداربسته خودشو میذاره دروغ تحویل مردم میده.
ولی اگه بیان اینجا گندش بالا میاد. آقا اینا مرده ها رو بیشتر دوست دارن تا زنده ها. این زنی که یه هرزه 60 ساله‌ای که الان من باهاش صحبت کردم، اگه این کشته شده بود عکسش اینجا میذاشتن، خانم مسعود رجب، مریم رجبی هم میومد رژه میرم عکسارا ما فیلم میگرفتیم. مرده شما هوادارا، مرده شما مجاهدین بیشتر از زندتون ارزش داره. بابا فیلم میگن زنده و مردهش یه قیمته، به خاطر عاجش هست. شما مردتون بیشتر ارزش داره برای سازمان، چون وقتی زنده هستین باید نونتون بدن، خوراکتون بدن، بیارن ببرنتون، حواستون باشه، تلویزیون نگاه نکن، ولی مرده باشی میری توی قاب عکس میذارن اونجا. اینم یکی دیگه. شما نگاه کنید، بزرگترین افتخار این مجاهدان اینه که ما 120 هزار تا شهید دادیم. میگم این خاک بر سر رهبریتون که 120 هزار کشته داده. این باید تا الان همه سیستمتون عوض میشد، راهتون غلط بوده، برای عید قربون بودین شما اینقدر کشته دادین. خب بیاین بهتون نگاه کنیم یه بار دیگه، مجاهدین رو نشون میدم، مجاهدینی که امروز تازه به این و اون تهمت میزنن که شما در آمریکا هستید. نگاه کنید دوستان، اینا رو افرادی که واردن اینا رو باید به گوش و چشم چیز برسونن آمریکا که آقای جان بولتون شما داری با آمریکا خیانت میکنی، که این افرادی که وقتی که سال 2001 18 سال پیش وقتی که این برج دوقلو و پنتاگون و اون پنسیلوانیا و اینها حمله شد، اون 19 نفر آمدن هواپیما رو زدن، اینا شیرینی پخش میکردن، ولی شما همچین که رسیدین اونجا اینا گو خوردم نامه نوشتن، حالا اومدن بده در راه خدا برای آمریکا. اینا میخوان ویتنام دیگر بسازند. بفرمایید. خب دوستان عزیز، شما با هر منطقی، فلسفه‌ای، با هر دینی، چپ، راست، بالا، با دین، بی دین، میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. اینم از این، ممنون و متشکرم. و اما بریم سراغ چند تا عکس بهتون نشون بدم. رسیشن باز یادم رفت، اون روز بعد برنامه من رسیشن یادم افتاد که به فارسی چی میگن، ولی یعنی موقعی که اقتصاد آهسته میشه یک چیزی هم از این بدتره. و این قیافه ها رو نگاه کنید، این دیروز آمده بود مثل آدمای مست الکل خورده صبح ساعت 9 تو برنامه‌های مختلف از این تلویزیون به اون تلویزیون که به مردم به دروغ بگه که رسیشن در راه نیست. رسیشن یه نفر لطف کنه برای من به فارسی بنویسه اینجا چی میشه، مغزمون بلاک شد. و این یکی دیگه، این بیلیونره، این پیرسگی که اینجا هست، این وسطی هم که آدم نادان و نفهم افتاده اینجا و الان رفته بود 2 هفته مرخصی، تو مرخصیش رفته بود به اصطلاح کمپین این ور اونور و به مردم عملا میگفت شما چه دوست داشته باشین منو، چه از من متنفر باشین، باید به من رأی بدین، چون اقتصاد رسیده یه جایی که اگه من برم اقتصاد با سر میره پایین، شما بازنشستگیتون از دست میدین. در صورت که دروغ میگه، این اقتصاد رسیده به جایی که اون آقای موچ اسکروموچی گفت من بهتون میگم که حتی این چه ماهی از انتخابات 2020 میره بیرون بر اساس همین اقتصاد، اقتصاد که داره میره پایین. برید برنامه بیلما رو نگاه کنید. من بیلما رو رکود اقتصادی، رکود، آفرین، خیلی ممنون، ریسیشن، رکود اقتصادی. حالا یه چیز دیگه هم هست از این بدتر، بهش میگن دیپریشن، که اون همون حالت افسردگی که هست برای اقتصاد هم هست. اون 1930 تو آمریکا اتفاق افتاده، عکسایی هست که مردم با کت شلوار وایسادن پشت در کارخونه ها که بلکه یه کارگر نیاد اون بره سر کار، بعد وای میسن زور کنار خیابون وای میسن سوپ میخورن، اونایی که به اصطلاح دستشون به دهنشون میرسه به اینا خوراک میدن که اینا از گرسنگی نمیرن. دیپریشن سال 1929 اینا بوده که به اصطلاح از اون موقع تصمیم میگیرن بانک ها بشه FIED یا FEID یه چیزی اینجوری، بانک فدرال و اینا درست بشه که اونم الان پشتش یه ماجراییه. اینایی که میرین دم بانک درک باز کنین نشته این بانک شما حسابتون تا 250 هزار دلار ضمانت داره، دروغ محضه. رکود اقتصادی، بله دوستان، رکود اقتصادی در راه است. اگه کسی میخواد خونه بخره، کسی میخواد خونه بفروشه، کسی میخواد طلا بخره، کسی میخواد به اصطلاح معامله انجام بده با اونایی که یه مقدار داناتر از
خودشون هستن در امور اقتصادی صحبت کنه. به اونا میگن financial advisor. advice کردن یعنی کسی که مشاور، نه مشاور، شما میتونید با هر کسی مشورت کنید. advisor اونایی هستن که به شما advice، نصیحت و پیشنهاد و اینا میشه. مثلا میگه آی advice که مثلا این کار انجام بده، من بهت پیشنهاد میکنم. درستا ممنون و متشکرم. این عکس شما ببینید، در دو سه روز گذشته اینا به شدت تلاش میکردن که بگن نه خیر همچین خبری نیست، رکود اقتصادی در راه نیست. و یادتونه هی این احمق ترامپ فریاد میزد که اقتصاد خوبه و فلان و بیساره، بعدم من این تعرفه ها رو که میذارم روی چین به شما فشار نمیاد. ولی ببینید آدم دروغگو کم حافظه. بعد خودش گفت برای که شما بتونید چیزها رو ارزون بخرید من اینا رو به تعویق میندازم. خب یعنی چی؟ یعنی چی؟ تو که گفتی اینا رو چین پولشو میده. دروغ دروغ دروغ، بیش از 12,000 تا دروغ گفته. اون لینکشو پیدا کنید بذارید اینجا دوستان. بیش از 12,000 تا، نه سوربی تو مهمونی علکی بگه ها، این پالیتیک فکت، یعنی فکت، حقیقت یابی. یه وبسایتیه حقیقت رو در سیاست میاد میگه اینو نگاه کنید، پالیتی فکت، حقایق سیاسی، بعد براتون میگه، میگه این آقا این دروغ گفت، این دروغ گفت. ترامپ در کمتر از 1,000 روز بیش از 12,000 تا دروغ گفته. یعنی این روزی 20 تا، روزی 18 تا، روزی 15 تا چیزای دروغ میگه. میگم رفته اونجا میگه که این پلن، میبینید این کارخونه که اینجاست، اگه من رئیس جمهور نبودم این درست نمیشد. آقا این سال 2012 درست شده. و تبریک میگم به آقای غلام ترشیزی. آقای غلام ترشیزی فیزیست، فیزیست یعنی دکترای فیزیک داره. دیشب داشتم فیلم این آقای صاحب آمازون رو نگاه میکردم، جف بوزو، تعریف کرد، گفت من رفتم رشته فیزیک دیدم خیلی سخته، ول کردم اومدم رفتم نمیدونم رشته یه چیز کامپیوتر و فلان اینها. بعد گفتم نگاه کن، حالا دوست ما آقای ترشیزی بعد از اینکه 3 تا از برادراش و این مجاهدین با طرهای عقب افتاده، با مشنگ بازی، با اسکل بازی از دست دادن، کشته شدن، این بنده خدا هنوز گیر مجاهدینه. بابا فیزیسته، گیر مجاهدینه. چند مدت پیش بهش گفتم بچه‌تو میذاری بره مجاهد بشه؟ گفت خودش تصمیم میگیره. حالا میخوام زنگ بزنم بهش بگم آقا من میخوام با پسرت صحبت کنم. مگه شما به دیگران تبلیغ نمیکنید میگه بیا مجاهد بشو؟ منم میخوام به پسرت بگم بیا برو مجاهد بشو. یه ساعت تو گوشش بخونم بره اونجا، پس فردام خدا نکنه خبر مرگشو برات بیارم. آخه خجالت بکشید شما. راهی که رفتید 120,000 تا کشته داده باید عوضش کنید، نه افتخار کنید. آقای فیلاوی با افتخار میگه سوربی جان میدونید این مجاهدان شدن محک، به هر کی بزنیم اگه طلا نباشه معلوم میشه. گفتم چی محک شدن؟ گو به هر کی بزنیم بوگند میده. چه محکی؟ محک میدونی چیه؟ یه چیز شیمیایی میزنن به طلا، تغییر رنگ بهتون میگه که این چه آلیاژیه. حالا آلیاژ اینجا مثلا وقتی میگن 24 کرد یا 18 یا 10 یا 14 اینا همون درصد خالصی طلا رو بهتون نشون میده، چه طلاهای خالص. رئیسشون به اونای دیگه میگه شما زناتون رو طلاق بدید، زناتون رو بفرستید اینجا، چون من وقتی میخوابم میرم رو اون یکی، بعد که برمیگردم میخوام برم رو این یکی. خب سم هم اینجاست. آقا سم خدا بگم چه کارت کنه، این فیلم The Family رو به ما گفتی، یه لینکشو بذار اینجا، یه تبلیغشو بذار اینجا که دوستان برن اون کتابشو بخونن. و این آقای میاد میره، نصف خودش نصف یهودیه نصف مسیحیه، میره اونجا با اینا زندگی میکنه. بعد میگه که اینا همه فرقه، اونم یه فرقه مثل فرقه رجعی، ولی اونا اولا 4 تا رئیس جمهور، نه یکی عقب افتاده. به خانمه میگم خب اینا که خودتون با خمینی بودید. میگه قانون اساسی رو امضا نکرد. خب میخواست بیاد به مردم بگه قانون اساسی رو امضا نکرد ولی میخواست رئیس جمهور همون قانون اساسی بشه. توف به شما که دروغ میگید به مردم. اگه کسی قانون اساسی رو امضا نکرده، الان یکی از چیزایی که من با آقای هوشنگ امیرعمدی هر وقت میرسه میگم آقا شما میگی من میخوام رئیس جمهور ایران بشم، وقتی میگی رئیس جمهور ایران یعنی قانون اساسیشو قبول داری. میگه نه من میخوام برم قانون اساسی رو عوض کنم. میگم آقا نمیشه، شما طبق قانون اساسیش داری میز ثبت نام میکنی. بله
دوره رکود، دوران کسادی، بحران، بحران. اون دیپرشن چون برای مریضی و بیماری اینا میشه بگیم افسردگی، میشه برای اقتصاد بگیم بحران اقتصادی. فکر کنم سال 1929 اینا اون بحران اقتصادی بوده که ببینید آمریکا کجا رفت و چجوری تونستن به اصطلاح دوباره از اون مشکل نجاتش بدن و اینها. و اجازه بدید من اسکایپ رو روشن کنم آماده داشته باشیم برای این آقای من اینجا. برای آقای دکتر شهرام ایران بومی، میدونه که دکتر شهرام ایران بومی متاسفانه پسرش جوان برومند در یک تصادف رانندگی کشته شد و وقتی آقای ایران بومی خواست ویزا بگیره، کسی که ویزای 10 ساله تو پاسپورتش بود، آمریکا گفت که شما چون ایرانی هستین بهتون ویزا نمیدن. آقای ایران بومی هم آمده یه جنبشی رو راه انداخته، میگه شما چجوریه به هر فاسدی، به هر کسی ویزا میدین ولی به آدم های درست حسابی که بیزینس دارن، شغل دارن، زندگی دارن ویزا نمیدین. و داره اسامی اونها رو هم جمع میکنه و هی اضاف میکنه. یکی از اونها یه قهرمان زیبا اندامی بود که از ایران گویا رفته کانادا، اونجا مسابقاتی بوده، اون دوره حالا دوره نیمه نهایی بوده یا چی، به اصطلاح برنده شده، قهرمان شده ولی نگذاشتنش بیاد اینجا. اینم از این. خب اجازه بدین ببینیم که چیه این ماجرای کردیت کارت ها. دوستان ما اون روز دنبال یه چیزی میگشتیم، یه دفعه یه آگهی آمد که اینو ما بهتون ارزون میدیم. یادتون باشه اگه یه چیزی رو خیلی بهتون ارزون میدن، آمریکایی‌ها یه مثالی دارن، نمیدونم به فارسی چی میشه بزنیم، میگه اگه به نظر خیلی خوب میاد که باور کردنش مشکله، احتمالاً حقیقت داشتنش هم مشکله. If it's too good to be true، یه چیز اینجوریه. خلاصه ما اینو اوردر دادیم، نگو از همینایی بود که کریدیت کارت و اینا تو دوباره میگیرن، اینا هم زبلن، همون موقع استفاده نمیکنن، میذاره یه ماه دو ماه دیگه که شما یادت رفته یه دفعه یه چیزایی استفاده میکنه. کریدیت کارت ها یه آپشن یا یه گزینه ای دارن که شما میتونید بهشون بگید هر اتفاقی تو کریدیت کارتتون میفته به شما خبر بده. باور کنید من میرم مکدونالد یه بستنی میخرم میشه 1.10 دلار، هنوز بستنی قیفی رو نگرفتم دستم چون دریچه اونوری پولو گرفته، قبل از اینکه بستنی رو بگیرم کریدیت کارت دینگ دینگ تلفن میزنه که 1.10 دلار مکدونالد، نمیدونم فروشگاه اصل اینقدر، فروشگاه نمیدونم پیتریوت کافه اینقدر. و این کار خوبیه ولی من نمیدونم چجوری میشه به کریدیت کارت ها پیشنهاد کنیم، چون اینو شنیدم. اولا میگن کریدیت کارت های جدید دیگه شماره روش نیست، بعد این هر دفعه عوض میشه و یک چیزی هم هست اینایی که میچرخه، رندوم یه شماره جدید میاد. ببینید مثلا من میخوام از شما 170 دلار یه چیزی بخرم، دیدی میگه اسم تو بگو، فامیل تو بگو، آدرس تو بگو، شماره کریدیت کارت تو بگو، اون شماره تاریخ باطل شدنش بگو، شماره سکیوریتیش هم بگو. حالا از این بدتر میگه پشت کریدیت کارت تو امضا کن، به هر جا میدی اگه عکسش میگیرن امضای شماره هم دارن. یعنی اصلا داره به بنبست میخوره. چجوری داره به بنبست میخوره؟ از این ور شما چک اگر بنویسی امضا کنی، اون نسخه ای رو که برای خودت نگه میداری، شما ببین این نسخه، نگاه کنید من این چک رو می‌نویسم، این نسخه زیریش اونجایی که جای امضا هست اینجوری خط خطی کردن که من نبینم. خب یکی بگه احمق جون من اینو که باز میکنم میدم دست سعید، میدم دست مجید، اون که امضای منو داره، خود من امضای خودم رو لازم ندارم، موندن توش که چیکار کنم. من شنیدم که کریدیت کارت ها قرار شده که مثلا من میگم آقای کپیتال وان، آقای ویزای بانک آف امریکا، آقای نمیدونم چیس، آقای کوفت زهرمار، من میخوام 20 دلار بدم به فلانی، یه شماره به من میدن، اون با این شماره میتونه 20 دلار برداره، فقط آدرس منو حالا بعدن اگه بخواد چیزی بفرسه، اگرم چیزی نخوان بفرستن دیگه آدرسم بهشون نمیده. و این یه باره اینا رو مساوی که میکنن، مثلا میگه این 20 دلار با این،
مثل این میشه یوزر آیدید، این میشه پسوردت، با هم میخونه دیگه. اگه این آقا فردا رفت یه شماره ای زد بالا پایین با مبلغ $100 دیگه نمیخونه، دیگه کار نمیکنه، مگر اینکه شانسی، حالا این آقای ریچارد کندی بود تو کار ریاضی بود یا فرید سایپور اینا تو کار ریاضی بودن، به ما بگن که درصد شانسش چیه. شما دیدی این قفلای ورزشی میری جیم سه تا شماره، ببینید چند تا حالت داره که مثلا من یه قفل رو شمارش بذارم 1 2 3، یا شما مثلا بگردی از 0 0 0 1 1 1 2 2 2، همینجوری تا اینا رو پیدا کنی. چرا کردیت کارت ها تا امروز این کار نکردن؟ و چپ و راست کردیت کارت های من و شما هی دست این و اونه. توی اروپا، توی ترکیه، توی آلمان دیدم که تا کردیت کارت تو میذاری که میخوام چی کنه، میره ماشینشو میاره، ماشینشو کردیت کارت شما میذاری در میاری. ولی اینجا شما کردیت کارت رو میدی، طرف راه میفته میره. حالا این روزا که با تلفنش میتونه دوتا عکس از جلو و عقبش بگیره، یا علی مدن. البته بماند که گس استیشن میری، پمپ بنزین میری، قبل از تو آمده یه دستگاه گذاشته، تو کارتتو که میزنی درسته بهت هم بنزین میده، ولی بعد اون میاد میخونه این کارتای شما رو خونده، بهش میگن کارت خان. حالا به فارس، به انگلیسی چی میگن نمیدونم. اینا رو این کریدیت کارت ها میتونن درست کنن. یه کمی دو سه قدم همیشه عقب‌تر از کان آرتیست ها هستن. ساعت 3:17 هست، سعی میکنم ساعت 3:30 با آقای ایران بومی تماس بگیرم. امیدوارم ایشون باشن، من و شما رو در جریان کارها و جنبش ایرمان قرار بدن. ایرمان اسم پسر ایشون بود و هست، چون افراد اینجوری میگن نمیمیرن. کسانی که کاری انجام میدن، کسی که سن 20 سالگی رفته تو مجلس آلمان صحبت کرده، این با یه 20 ساله‌ای که همش فکر کشیدن دوا و هست، این فرق میکنه. سعدی میگه، البته اون میگه هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. و یکی دیگه هم باز هست که مرده آن نه است که نام نه یه چیزایی هست در این رابطه که افرادی که به صرف این که از این دنیا رفتن، اینا نمردن، ممکنه وجود فیزیکیشون نباشه ولی اسمشون همیشه میمونه. ایرمان ایران بومی، این یک جنبشیه که راه افتاده. و اگه شما هم با آمریکا، با سیستم ادمنستریشن ترامپ مخصوصا مشکلی دارین، بیان بگین. امروز راجع به این سیستم‌های ادمنستریشن دستگاه‌های دولتی داشتم میخوندم، روی فیسبوک هم گذاشتم، که یادتونه که این دانشمندای اتمی رو که همین آقای اسرائیل زحمت میکشید با این مجاهدین خلق و اینا میکشتن، بعد ایران برای یک سر صدای مردم بخوابه و مردم وحشت نکنن که آقا امنیت نیست و اینا، یه بدبختی رو میگیرن میگن آقا این کارو کرده، اینم میارن انقدر میزننش، فردا میگن اگه اعتراف کنی آزادت میکنیم بریم خونه. این بیچاره خسته کتک خورده هم میاد اعتراف میکنه، بعد که اعتراف کرد میگه حالا کی برم خونه، میگن آقا کجا بری، اینها اعتراف کردی که تو بمب گذاشتی. الان گندش بالا اومده، دولت جدید روحانی مسئول دادگاه و اینها میگه بله ما هم یه چیزایی شنیدیم، البته در دولت ما نبوده و از اون آقا هم دلجویی کردن. یکی بهش میگه قرم صاحب، اتفاقا به همین دلیل که تو دولت تو نبوده باید اونا رو بگیری بیاری دلجویی کردن. از این یعنی چی؟ همه اونایی که اینو سندسازی کردن، پاپوش درست کردن، همشونو به اندازه مدتی که این تو زندان بوده زندان کنید. این کوچکترین تنبیهیه که میشه انجام بدید، و الا شما هرچی میخواید به این بنده خدا پول بده. جوانی که گرفتید اصلا زندگیش عوض کردید، وقتی که رفته شکنجه شده، وقتی که آمده این ور ور، حتی فامیلای خودش دیگه میترسیدن باش تماس بگیرن، شما هرچی میخواید پول بدید که پولی هم نمیدید، انقدر شما آخوندا گدا هستین و آقازاده و دوز و این ور ورتون هست که به کسی هم پول نمیدید، گیرم که یه پولی هم بدید. این زندگی شما خراب کردید. حالا تازه این میاد میگه که در زمان ما نبوده، در اون دولت دیگه بوده، مردشور دولت تو رو ببرن که نمیتونی بری دولت قبلی رو بیاری تنبیه کنی. اونا هم که وقتی سرکارن که دیگه مردشور خودشونو ببرن، که دولتی هستن که هیچ غلطی نمیتونن انجام بدن. خب اینم از این. و ببینیم که
چه می شود؟ آقای سبا تبار هم اینجاست، نظرش رو راجع مجاهدین من می دونم. آقای سبا تبار بنویس برای مردم که این مجاهدین چه مغز یخبسته های هستن، و بهترین دعایی که من می تونم به شما کنم اینه که اینا از شما دور باشه. میگه که این یارو دیر آمده، زودم میخواد شکایت کنه. عجبا منوریات جدیدشه. خب این نمیدونم کیه. آقای فضائل عزیزان، فضائل کجایی؟ چطوری؟ حالت خوبه؟ چه میکنی؟ این آقای فضائل عزیزان خیلی از ما زرنگتره، رفت دنبال درس و زندگیش و حالا هم دیگه فکر کنم پرستار شده، کار و زندگی نمیدونم. یه چیزی برای من فرستادی ولی اینجا خونده تو مسیج باید بخونم ببینم چیه. سی فور پوست. بله، میگه که شاهین دلنشین، البته با توجه به اینکه همه از کمبود که شورای رهبری و دولت جانشین حرف میزنن، هر چقدر که توانا باشی یا نباشی با ما باز ما این باز ما پرچم جنبش و مشعل آزادی. من برای اینا نوشتم بابا خجالت بکشید. شما هی میگید که در زمان شاه، حتی اگر شاه نوکر آمریکا بود، ما ارباب بودیم. برای خانم نوشتم خانم خجالت بکش، کجا ارباب بودید؟ شما ممکنه زن یه سرهنگی بودی، زن یه تیمساری بودی، به این اون پوز میدادی برای که میمدی اروپا چی کنهای اینا رو میخریدی میبردی. ولی اون تیمساره، اون سرهنگ بدبخت اگه تو پادگان میرفت باید برای گروبان آمریکایی میزد بالا. ولی وقتی میمدن خونه اینا نمیمدن به شما بگن که شما برید ببینید این مستشارهایی که اومد بودن ایران به نام مستشار و اتشه و فلان، اینا کی بودن؟ یه مش سرچوخه بودن، یه مش استوار، ماکزیموم درجهشون استوار بوده. اون وقت تیمسار میبرد چون خونه، مهمونی میداد براشون، خانم میبردن، فامیلای خودشون، بیا برو حالا یه شب هم با این خوش باش. اصلا چیز آمریکایی خیلی خوبه، بچت چشمش آبی میشه. کیان حالا این بدبختای آمریکای ارتشی ها؟ یه مش داتی، یه مش کم سواد، یه مشتی که نتونستن به جای برسن. بعضی هاشون میره میگه من برم که بتونم یه پولی بدم، چون کشاورزی اون از بین رفته. کشاورزی دوستان، الان این ترامپ لطمه بزرگی بهشون زد، تراکینگ لطمه بزرگی بهشون زد، صنعت لطمه بزرگی بهشون زد. هی گفت ما آهن اینجوری فلان بیسار اینا، همش اینا رو دستشون مونده، نمیدونن چیکارش کنن. بله، ببینیم که این آقای سعید خان که معمولا لطف میکنه و چیزای خوبی برای ما میفرسته، این بار چی فرستاده ما به شما نشون بدیم. آها، The Family. اوکی، آی بدم میاد. Digital Spy، نگاه کن، ما تا لینک شما رو زدیم این The Family، ببین چی نشون میده. بعدم میگه Accept. خب آقا من چی قبول کنم؟ منی که نمیدونم شما کی هستی چی هستی. ببینید اون لینکی که شما فرستادی اینه، Digital Spy. نو هم نیزشته ها، قبول ندارم هم نیزشته. من برای یه بار میبندمش دوباره بازش میکنم، اینه بسکه. بله، اینه، یه بار دیگه کلیک میکنم، برای یه لحظه میاد. ببینید The Family on Network. حالا اینی هم نمیشه، ببینید نمیشه حتی جا به جاش کنی. من چی اکسپت کنم آقا؟ میگه کلیک اکسپت بلو. نه من نون کنم. بله، Here's operating the digital site and uses cookie. آها، اینا همشون میگه ما کوکی میفرسیم. کوکی تو سرتون بخوره، ما اینقدر کوکی خوردیم که چاق شدیم. بله بله بله، خب خیلی ممنون دوستان. بله، آره، این آقای شاهین دلنشین نوشته صبح جان اینقدر هرس و جوش نخور، اینو بدون که شاه 40 سال پیش سرنگون شد و 38 سال پیش هم جان به جان آفرین داد. کار شما جلوگیری از اتحاده. آخه گلوله تو شیراز میگن گلوله، چه اتحادی؟ ببین حالی مثلا شاهین دلنشین من بهتون نشون بدم، نگاه کنید اینا همه یه مش ترسو، نگاه کنید همشون پشت اسمای شیر و خورشید، همه نگاه کنید کون شیر تو سر اینا، تازه عکسی بندازه نگاه کنید. این آقای شاهین دلنشین، حالا اینجوری هم نوشته که خونده بشه شاهین، با شاهین یه وقت اشتباه نکنید، بذارید کوچکترم براش تبلیغ کنم. بیا اینا هستن، میگه شما جلوگیری از اتحاد میکنید، گیرم که چنین باشه. آخه اوزگل
تو نباید از رضا عقب افتاده بپرسی که آقا تو چه موجود ذلیلی هستی که نمیتونی حتی حریف یه تلویزیون نقلی مردم تیوی بشی. ببینید اینا هستن. حالا حکومت پارلمانی و سکولار دموکرات ایران با قانونگذاری، چه پارلمانی؟ پارلمان دوره شاه که نصف نماینده ها انتصابی بودن، نصف های دیگرش هم سفارشی بودن. برید اون مصاحبه رو پیدا کنید که آقا لهجه تبریزی و اینام داره، میگه من انتخاب شدم، منو راه ندادن مجلس، یکی دیگر رو فرستادن مجلس. آقا به این سادگی نبود که هی شما بگید شاه آدم خوبی بود، میخواست دماغ کسی خون نیاد. اینو بیچاره بابای منم میگو، میخواست کسی دماغش خون نیاد، گذاشت رفت، گند زده بود، کشور رو خراب کرده بود، سیستم رو به هم ریخته بود، هیچ جوری دیگه نمیشد دگش داشت. این نبود که بگی شما یه قابلمه یه سوراخ داره دستشو بگیره زیرش انگشت بکنه شد. تو رو به قول شیرازی ها ترش باله، تراوش پیاله شده بود صافی، هر جور آب میریخت توش از همه سوراخ ها در میرن. سوراخاش کیا بودن؟ همینا یا باباشون یا شاهین دلنشین یا دیگران، اینا سوراخاش بودن، آب از سوراخ اینا میرفت بیرون. یعنی چی؟ پول میدوزیدن، پول میخوردن. این یکی چی کاره بود؟ این یکی ناظر خرید اسلحه فلان بود. آقا ناظر خرید تو باید به نمایندگی ما بری چونه بزنی، بری بهترین رو بخری، نه بری گهترین رو بیاری کمیسیون هم بگیری. آقا مملکت اصلا بی در و دروازه بود. اگه بی در و دروازه نبود، یک زن پتیاره کمونیستی نمیتونست بیاد اونجا دفتر فرع دیبا را بندازه، هرچی کمونیسته، هرچی دوست پسر قدیمیشه بیاری اونجا، هرچی آخوندم هست تو اتاق اونوری، هی اینا با هم برای هم سیغه کنن. شوهرش هم اون برای خودش با خانم طلا و گوساله داشت لاس میزن. همین فرع دیوارم این هرچی زادی کرد کنشا. برید بخونید. دیدید اونایی که دوست پسر دوست دختر داشتن قدیما، وقتی میخواستن از یکی جدا بشن مینداختنش به یکی از دوستاشون. یه جوری میگه آقا من یه مدت مسافرتم، تو اینو ببر مدرسه و بیار. میدونست که این دختره دختر خوبی نیست، تا این دو روز بره همراهش میپره با اون. اردشیر زاهدی این خانم انداخت به چیز. چجوریه که اردشیر زاهدی حتی تا اون آخرام میاد با فرح دعوا میکنه؟ یعنی یه دوره احتمالاً اینا با در صورت این آقا برای ما فرستاد این فیلمو. یه چیز دیگه بفرست تو خدا، از این کوکی موکی نداشته باشه، ما کوکی نمیخوایم. بله خب، آمریکایی توپ تانک مسلسل میسازه میفروشه، مردم دنیا را به جمع هم میندازه. بله شما کاملا درست میگی. و الان دیگه چون ریسورس ندارن، منابع طبیعی به اون صورت ندارن، اینا میرن وقتا وقتی اومدن اینجا بدبخت اسلیو برده ها مجانی، نمیدونم تو مزرعه این ماجرای تنباکو و ماجرای پنبه و اینها، از اون ورم یه دفعه افتادن توی به اصطلاح فصلی که صنعتی شد دنیا، اینا هم آمدن این ماشینا رو ساختن و دادن و بعد اون هنری فورد هم ماشینا رو مونتاژ کردنشون رو برو چیز، یعنی یه تحولی انجام شد ولی بعد نتونستن نگهش دارن. الان آمریکا سالهاست که داره عقب میره. اون وقت چون داره عقب میره، به زور میخواد دیگران رو هم بگیره، نمیشه. اونا دارن جلو میرن. الان هنگ کنگ که شلوغ 7 میلیون، ترامپ میترسه یک کم حرف بزنه. ولی این دوربریاش میگم دیگه، بله ما طرفدار آزادی هستیم. خبرنگاره بهش گفت پس چرا ترامپ که رئیس امتونه صداش در نمیاد، به چین نمیگه آقا چرا این 7 میلیون نمیدونم میزنی و میکشی و فلان بیسار و اینا. دنیا در شرایط بدی هست، ریسیشن یا رکود اقتصادی در راه هست. خیلی ممنون. خب خیلی بی تربیت هستی. خب احمد این خره، خانم توران روزبهان، تو چه خری هستی که نشستی اینجا داری برنامه بی تربیت ها رو نگاه میکنی؟ برو مجاهدینی نگاه کن، برو شاه الله‌ها رو نگاه کن، تربیتت زیاد بشه. اینجا جلو شوهرت بهت بگن کد بانو، تو آشپزخونه بگیرن ماچت کنن، از عقب بچسبن بهت، برو دیگه. اینجا وایسادی چیکار؟ ما اینجا بی تربیت ها هستیم. آقا ما اینجا حزب خران را انداختیم، تو که خر نیستی برو، یابو هستی، الاغ هستی، برو اونجا.
ما اینجا برای خودمون هستیم. عجب خرای هستین شما. شما برو اونجا حزب رفتابیخ برو اونجا مریم رجبی منتظرته، میام بکنم بیرون راحت. کی بود اسمش؟ توران روزبها. بیا دوستان اینایی رو که یکم ببینید سرشون بستنشون نمیارزه بکنیشون بیرون. اون روز ما وقتی این فرخ رو فرستادیم بیرون چقدر دوستان خوشحال شدن. بله این خانم توران روزبهار بهایی هم هست، بهایی فید. بیا گاهی وقتی بیا بشین نگاه کن یاد بگیر ببین آقای ارشاد چجوری میگه شما بهایی ها با دروغ میخواین دنیا رو بگیرید. بله این خانم توران روزبهان یه دو روز نکنیمش بیرون، تازه جز فرندای ما هم هست، بذارید اینجوری بزنمش بکنمش بیرون بابا بلمون یه گو کمتر. بیا برو به سلامت بفرمون. آها یه دوستی گو آقا خب پرویزو کردی بیرون، چی هم کردی بیرون، فرخ هم کردی بیرون. گفتم آقا اینا بودنشون برای من چه سودی داره؟ اقلا وقتی نباشن ببخشیدا. شما اگه بگی زنبور، حالا زنبور اگه نیشت هم میزنه یه عسلی هم تولید میکنه، اینا مگسن هی ویز ویز اذیت میکنن به آدم. خب هرچی مگس کمتر باشه من راحت ترم. اگه هیچ مگسی هم نباشه میگیرم برای خودم دراز میکشم میخوابم. اینجا یه چی میارم، چی بهش میگن این یه چیزایی هست میبندی به درخت، همک همک به ایرانی نمیدونم چی میگه. بله میگه که لیلا امیر ارجمند فاحشه دوست فرای دیبا و فریدون جوادی نفوذ در افکار شهبانو. خانم آقا ببخشید آقای فرهاد، کسی لازم نبود نفوذ کنه در افکار شهبانو. آقای خانم شهبانو حتی با آقای امیر ببخشید این فیلم است باریکلا. اینو خوب فرستادی، یکم لحظه‌ای وایسیم بعد نشونت بدیم. نتفلیکس آقا به نتفلیکس بگو یه پولی هم به تو بده، اینقدر تبلیغش میکنی. 4 دفعه برای من نوشتی، بالاخره دیروز نشستم نگاه کردم و دیدم وای چه مصیبتی. ببینید دوستان 10 میلیون سابسکرایب یعنی آبونه شدن، حالا کمک میکنن پولش میدن ما کاری نداریم، ولی شما نگاه کن ما اینقدر میگیم آقا این یوتیوب میای خب یه سابسکرایبی بزن، اون نمیدونم زنگوله بغلشو بزن پیش. اینه فیلم دوستان The Family. ما وقتی یکی به اون میگه فامیلی یادمون میره این حرف چی بهش میگفتن، حرف مشکل که مشخص میکنه. مثلا وقتی میگی The Family یعنی منظور اون فامیلیه نه همه فامیلی. بله اسم فیلم The Family هست، It's not about fate. میگه اینا درسته هی جیزز جیزز میکنن، درسته دنبال چیز هستن انجیل و فلان اینا، ولی دروغ میگن، اصل ماجرا چیز دیگه هست. گوش کنید یا ببینید. I stumbled my way in and what I found is a secretive Christian organization called The Family that's been hiding in plain sight for over 80 years. This was a group with tentacles around the world. A humble example of leadership that the world has never. ببینید این کلمه خیلی قشنگه. میگه they are hiding their plain sight. میگه یعنی اینا قایم شدن جلو رومون. یه جایی هن با وجودی که با ما هستن، داخل ما هستن، ولی قایم هن ما نمیبینیم. میگه یه سازمانی 80 سال پیش درست شد و اینها درسته که با اسم مذهب و بریم شهرام ایران بومی بعدا صحبت میکنیم. ببخشید 34 دقیقه 4 دقیقه گذشت، تقصیر سعیده، دیر میاد ما رو از راه خودمون منصرف میکنه. بنده خدا میگه حالا وقتی هم براش کار میکنیم نق میزنیم. سید از ناد آنلاین. آره آقای شهرام ایران بومی نیگه که نیستش. خب بد نشد ما آبرمون نرفت، 4 دقیقه ما دیر رفتیم ولی ایشون نبودش. به من گفت یه شهر دیگه هست، یه ایالت دیگه هست، ممکنه نتونه بیاد. خب اینم از این، ما یه بار دیگه هم زنگ میزنیم اگه نباشن اسکایپ رو روشن میذاریم تا ایشون تماس بگیره. و بله این هم از این ماجرا. نخه میگه که isn't online یعنی روی خط اینترنت یا
چیز نیست. میدونید اینا دادگاه که میرن با تلفنشون رو خاموش کنن، بعضی جا اصلا تلفن ها رو با تحویل بدن، حالا تلفنتو میذاری توی قوطی بهت کلید میدن یا میذاری یه جایی بهت شماره میدن و الی آخر. خیلی ممنون سعید جان، اون فیلم ما نگاه کردیم و ببینیم که به کجا میره. این یه فیلمیه که این آقای نویسنده است. بعد خیلی فیلم قشنگه. اولش نشون میده که مادرش وقتی داره میمیره زنگ میزنن که از آخوند و ماخوند و اینا بیان. میگه هر کدوم از اینا میخواستن اینو جلب دین خودشون کنن، بعضی هاشون هم براش دعا میخوندن که این مثلا حالا که میره بره اون و بره تو دین خودشون. یعنی همه این ماجراها سر اینه که نفرات سیاهی لشکر پیدا کنن. اینم از این ماجرا. دوستان عزیز، ساعت 3:36 است و این فیلم رو بهتون پیشنهاد کردیم ببینیم و حالا بریم راجع به اون 14 معصومی که در ایران 14 تا زن گویا آمدن و چیز شدن. حالا امروز یکی دیگه یه خانمی نوشته بود من هم 15 هستم. آقا خانم، این دختر بچه ها، این پسر بچه ها رو داخل کار سیاسی نکنید. صرفا به این دلیل که شما طرفدار یه حزب هستین دست بچه‌تون رو نگیرید ببرید اونجا. وقتی میخواین برین بچه‌هاتون رو بذارید پهلو فامیلتون، پهلو بیبی سیتر، این بدبختا رو مغزشون رو با اون آشغالی که شما فکر میکنید پر نکنید. بذارید وقتی بزرگ شدن اون وقت برن تحقیق کنن، اگر خواستن برن جزء اون حزب، اگر خواستن برن جزء اون دین. این بهایا که البته آقای ارشاد میگه اینم دروغ میگن، میگه باهایی میگن که شما باهایی نیستی تا موقعی که 16 سالت نشه و نری تحقیق کنی و خودت نیای بگی که حالا باهایی شدم هاللویا الله ابها. میگه تا اون موقع شما باهایی نیستی، شما فقط تو خانواده باهایی دنیا آمدی. ولی اینجوری نیست. همه دین ها وقتی شما تو خانواده اون دین دنیا آمدی، فوری اون دین رو گرفتی و حالا باید یک عمر با خودت بجنگی که از اون دین بیای بیرون اگه قدرت داشته باشی، چون نمیتونی. شما محصور شدی، محاصره شدی توی اون طرز فکر. بله، این هم از خب میگه من طرح 10 مریم رجوی را باور میکنم. این آقای ف میم سخن هم گفتم بهتون، یه آقای آمد و اول من مخفیانه می‌نویسم، مثل همین خانم احمقی که تو میسیسیپی هر جان من مخفیانه می‌نویسم که شناخته نشم، بعد آمد گفت که وزارت اطلاعات من را شناسایی کرد. خب اگه شناسایی کرد دیگه چرا داری با این اسم می‌نویسی؟ بعدم هنوز آمد و رفت تو تلویزیون نوری‌زاده و بعد که کردنش بیرون آمد گفت که نه این پولش از عربستان میومد من نخواستم. ببخشید اینجای بابای دروغگو، اینجوری هم میکنن که آمریکایی هم باشه، اینجای بابای آدم دروغگو. شما اگه پولت میدادن گوهشون هم میخوردی. حالا اون خانم توران میاد میگه شما خیلی بی‌تربیتی. آقا شما اون تربیتی که داری برو خرج خودت خانواده دروغگو کن. بله، میگه برای دوست دوران دبیرستانم دکتر ترشیزی که حکومت اسلامی جان سه برادر. ببینید دوستان، تصادفاً ما امروز راجع به غلام ترشیزی صحبت کردیم، حالا این مقاله بیاد امروز آگست 19 در حین برنامه من بیاد. برای دوست دوران دبیرستانم دکتر ترشیزی که حکومت اسلامی جان سه برادرش را گرفت، او مرا همیشه دعوت به خواندن طرح 10 مریم رجوی می کند و نظرم را جویا می شود. این هم نظر من. ترشیزی عزیز، در گفتگوهای فیسبوکی که با هم داشتیم شما به من اصرار میکردی که طرح 10 اولا این 11 است، یه مادینه هم خود مریم میشه 11، اصرار میکردی که طرح 10 مریم رجوی را بخوانم و نظرم را درباره آن بنویسم. با وجود اینکه این طرح را خوانده بودم سعی میکردم از پاسخ دادن به شما خودداری کنم، چون نمیخواستم خاطرت رنجیده از شهادت برادرانت را خاطر رنجیدت را از شهادت برادران بیشتر برنجانم، اما اصرار شما همچنان ادامه یافت و من اکنون نظرم را برایت مینویسم. طرح 10 مریم رجوی جز موضوع ملیت ها کاملا متین و صحیح و به گمان من یا به گمان من مطابق با خواست اکثریت مردم اهل فرهنگ ایران است و در این هیچ تردیدی نیست. حتما میخواستی از من این جواب را بشنوی که من جوابم به تو همین است. برای این خوانندگان مطالب من با این طرح 10 آشنا شوند، آن را
در اینجا منتشر میکنم. اما این همه ماجرا نیست برای روشن شدن موضوع. خب دیگه اینا انشا می‌نویسن، حالا من بعد از برنامه برای غلام ترشیزی هم می‌نویسم که آقا نگاه کن اونور اون خانومه، اینور شماها، دروغی بزرگی که به مردم گفتید. یه دفعه به فیلابی گفتم، گفتم آقای فیلابی فردا اگه مردم بفهمن این رجوی مرده، این رجوی مصدوم بوده، معدوم بوده، علیل بوده، آبرو شماها میره. بعد پیش خودم فکر کردم دیگه برای اینا آبرویی نمانده. بنده خدا پهلوانی بوده، جهان پهلوان تختی اون بازوبندشو بهش داده، الان چی ازش مونده؟ الان چی مونده از آقای فیلابی؟ اون یه شعری بود میگه امروز ازم چی مونده. خب اینم از آقای ترشیزی و از این آقای فین میفلان. و اما بیام براتون یه دو تا مقاله دیگه بخونم، 4 دقیقه دیگه میرم. گزارش بین المللی جدید عربستان از حمله غیرنظامیان. بله، گزارش بین المللی جدید، ما نفهمیدیم گزارش بین المللی یعنی چی. عربستان بر حمله به غیرنظامیان در یمن سرپوش میگذارد. خب عربستان رو چی سرپوش نمیذاره که روی این یکی سرپوش گذاشته؟ عربستان از زن و بچه خودشون که این ور اونور در میرن و فرار میکنن و آزادی ندارن صحبت نمیکنه تا این ماجراها. گزارش بین‌المللی جدید عربستان بر حمله به غیرنظامیان در یمن سرپوش میگذارد. میگه این گزارش از سوی شبکه اقدام حقوقی جهانی که یک گروه حقوقی بین‌المللی است به دولت بریتانیا ارائه شده است. گزارش این گروه بر اساس شواهد جدید از جنگ یمن و حمله به غیرنظامیان تهیه شده است. بنا به گزارش 288 صفحه‌ای ائتلاف تحت رهبری عربستان، غیر نظامیان و زیرساخت‌های غیر نظامی را در یمن مورد هدف قرار داده است. شواهدی که در این گزارش به آنها استناد شده است از سوی آرون مراد، خبرنگار و تحقیق کننده جمع‌آوری شده بود. در مورد اسناد جمع‌آوری شده می‌گوید این شواهد نشان می‌دهد که نه تنها ریاض غیر نظامیان یمن را مورد هدف قرار. دوستان همینجا صبر کنید، این یمن و عربستان سعودی، عربستان سعودی دوست آقای ترامپ ها، ترامپی که میگه چرا سوریه مردم غیر نظامی رو میکشن، چرا حافظ از بشار اسد روی مردم بمب شیمیایی و اینها میریزه. حالا ببینید اینجا خفه میشن. یمنی که توی مجلس یمن قانون گذاراندن توی آقا اسلحه نده به عربستان سعودی، اینا رو میبره یمن، اینها نگاه کن وقت یمنیه ور میداره تو تلویزیون نشون میده روش نوشته Made in America، Made in USA. اینا دشمنای ما میشن، مسافر آمریکایی، مردم آمریکایی، تبعه آمریکایی وقتی میرن این ور اون ور دنیا امنیت ندارن. ولی برای اینا امنیت مهم نیست، مهم اینه که خود کوفتیش با هواپیما میره و میاد. حالا بدبختی هم بره اونجا بگیرنش و گروگان بگیرن و پدر مادرش هم هر چی دارن و ندارن بفروشن، یه پولی بفرسن که این آزاد بشه یا نشه. اینا دنیا رو ناامن میکنن که خودشون در امنیت زندگی کنن. خب ببینیم که این ببندیم اینو باز کنیم. بله خب آقای اکبری همشهری خوب من، آهان، میگه که This is documentary، میگه این یه فیلم مستنده. میدونید داکیومنت یعنی سند، میگه این فیلم مستنده، این فیلم نیست. منظور من از فیلم یعنی از کتاب، از داستان، از یک به اصطلاح چی بگیم قصه مستندی این فیلم رو ساختن. خیلی ممنون که گفتید. Actually Sorby, you are the only person who had some idea about Fellowship Foundation and C Street when I mentioned it. بله اینا رو من میدونستم که یه چیزایی هست، حتی قبلا هم با آقای رضا سلامی، با دکتر رضا سلامی صحبت کردیم، اون راجع به دیپ استیت، شادو گورنمنت و اینها. ولی بعضی وقتا دیگه میگم اگه خیلی بریم اونجوری فکر کنیم ما هم مثل اونا مالی خولیایی میشیم. الان واقعا آقای رضا سلامی این میشه گفت مالی خولیایی شده، چون الان دیگه داره میگه کره زمینم صافه و فلته، یعنی اینجوری آخرش میفتی پایین. بله آقای اکبری از برلین زیبا میگه واقعا بایستی به حال مسلم اسکندر فیلابی تأسف خورد، او زمانی در ایران آبرویی داشت و الان به خاطر مجاهدین مورد تنفر مردم شده است. آقای فیلابی اینم ما نبودیم، از آلمان
همشهری ما داره میگه. خب تنازی میگه حالا دیگه من خرمگز معرکه نشم، امروز زیاد کامنت نوشتم. خوشم میاد ها که متوجه میشی. وقتا میگفتن به در میگه دیوار تو گوش کن، یعنی اگر به اون پرویز باباییان اگر به فرخ گفتم، یعنی دوستان شما هم حواستون باشه، آخه این چه رسمیه که هی تق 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 می نویسین، انتظارم داری من تق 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 بخونم و نگاه کنم. دوستان عزیز یک دقیقه هم از 3:46 گذشت، من قرارم بر این بود که 90 دقیقه من با شما باشم، 30 دقیقه بذارم برای آقای دکتر شهرام ایران بومی، ولی ایشون نبود، رفته بود ایالت بایر و بایر هم آسپرین بایر فکر کنم مال همونجا هست و بایر مونیخ، یادتونه تیم فوتبال بایر مونیخ میگفتن، و در فرصت دیگه با ایشون خواهیم بود. راستی آوازم میخواستم بگم این هفته نیستم، چهارشنبه، نه هفته آینده 28 من نیستم. میگه که آقای سوربی گروه سایبری مجاهدین امشب به تلویزیون شما حمله کردن. حمله کنن آقا، اصلا برای ما مهم نیست چی شده، ما حسنش اینه که همه تخم مرغا رو توی بسکت نذاشتیم. این احمق رجوی مجرخ نادان یکی از اشکالاش این بود که 3000 نفر رو برد یه جا چپون، اونا میمدن میزدن مثل بره سرشون میبریدن، در صورتی که میگن اگه کسی وارد باشه اینجوری میکنه فیسبوک مردم tv.com، بعد تازه کاری نداره اینه به بندر فرده که دیگه واز میکنی بذار بدبخت ها رو. عکساشون دیدید؟ عکس این پیرمردان نشستن پشت کامپیوتر، میگه اینا روزی اسلحه دستشون بود بدونی که بدونن میرفتن این ور و ور ترور میکردن، حالا نشستن دارن همون حملات سایبری. یه مقاله گذاشتم بهتون نشون میدم، ولی نه امروز، چهارشنبه، چون فکر کردم چهارشنبه نیستم، حالا که چهارشنبه هستم اینایی که باقی میمونه براتون چهارشنبه میخونم. از اینکه با تلویزیون مردم بودید ازتون تشکر میکنم، از دوستانی مثل سعید و دیگران که هر وقت ما چیزی لازم داریم برامون میفرستن، حالا چه اینجا اطلاعات باشه چه دستگاه مسکا باشه لازم داشته باشیم تشکر میکنم. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، لطف کنید برنامه های تلویزیون مردم رو به دیگران هم معرفی کنید، مخصوصا اگه مخالفتون هستن بذارید اونا هم زجر بکشن. روز روزگار و شما خوش، با امید روزهای بهتر و آینده روشن‌تر. اینجا نوشتم دکتر شهرام ایران بومی، پیام مجاهد نادان، اسرائیل بیژن خلیلی، هفت شب کانال NBC امشب به وقت واشنگتن 7 شب. اتفاقا این مجری آمریکایی که رفته ایران، آقای چیچی قد بلندی داره، مشکی چی میگم هولسر یا چیزی، اون برنامه داره NBC ساعت 7 شب، یه برنامه هست که از ایران چیز میکنه، فردا میاد روی یوتیوب. و بازم ممنون، بازم متشکر، و اگر مطلبی رو میخواین دربارش صحبت کنید لطف کنید برای من از طریق ایمیل بفرستین. ممکنه از چهارشنبه دیگه من فیسبوک به هر کی پیام بده فقط جواب بدم، که من فقط با ایمیل و با تکست و با تلفن. تلفن الان میاد اینجا افکت 3، این تلفن تکست هست 202-695-2573. هم میتونید تلفن بزنید پیام بذارید، هم میتونید تکس ارسال کنید. بله فدکس هم آمد درست سر وقت. روز روزگارتون خوش. و ایمیل بفرستید، ایمیل ما هم خیلی آسونه info@mardomtv.com، یعنی دیگه از این ساده تر نمیشه، info@mardomtv.com. تنبلی بنویس 1@mardomtv.com، 2@mardomtv.com، هر چیزی بنویسی @mardomtv.com براتون میاد. بله یک بسته برامون اومد. و روز روزگارتون خوش، با امید روزهای بهتر و آیندهی روشن‌تر.